به نام خدا، محمد رضا حیدری هستم، پژوهشگر در حوزه محیط زیست و توسعه پایدار در دانشگاه میشیگان و همچنین فارغ التحصیل دانشکده مهندسی عمران دانشگاه صنعت شریف. امروز شنبه 8 بهمن 1401 مصادف با 28 ژانویه 2023 ساعت 23 به وقت ایران است و اینجا کلاب محیط زیست صنعتی شریف. جلسه امروزمون جلسه ششم از سری جلسات مرتبط با اقتصاد سیاسی محیط زیست است که در این جلسات به اقتصاد سیاسی محیط زیست می‌پردازیم، همراه با نویسنده و پژوهشگر محترمی به نام آقای شهرام اتفاق. ایشون نویسنده کتابی هستند که مبنای مباحث ما در این کارگاه 10 جلسه‌ای است. البته 11 جلسه است. یک جلسه مقدماتی داشتیم و 10 جلسه. جلسه امروزمون جلسه ششم با موضوع نظریه انتخاب عمومی، ناسیونالیسم و محیط زیست است که احتمالاً حدوداً یک ساعت و نیم به درازا بکشد. در قسمت اول جلسه ما صحبت‌های آقای اتفاق، نویسنده محترم این کتاب، رو شنوا خواهیم بود و در پایان هم فرصت است برای دوستان که سوالاتشون رو مطرح کنن. این جلسه به طور همزمان در اسکای روم و کلاب هاوس داره برگزار میشه. به تمام دوستانی که در هر دو محیط همراه ما هستن سلام عرض میکنم مجدداً، و همچنین دوستانی که بعداً صدای ما رو خواهند شنید. جلسه طبق روال همیشگی ضبط میشه و در فضای مجازی به آدرس آوای محیط زیست به صورت پادکست و همچنین در یوتیوب قابل دسترسی است. همونطور که گفتم امروز جلسه ششمه، ما جلسه مقدماتی رو داشتیم، جلسه و از جلسات اول تا پنجم مباحث مختلفی از جمله اندیشه های سیاسی و رویکردهای اقتصادی در رابطه با اقتصاد محیط زیست و اقتصاد سیاسی کربن محور صحبت کردیم، در رابطه با سوسیالیسم و محیط زیست به گفتگو نشستیم، و جلسه گذشته که شنبه 24 دی ماه بود در رابطه با اقتصاد جریان اصلی و محیط زیست گفتگو کردیم. اگر علاقمندید جلسات قبلی رو مجددا بشنوید، همونطور که عرض کردم میتونید به آدرس آوای محیط زیست در گوگل پادکست، آمازون پادکست و همچنین کست باکس مراجعه کنید و شنونده جلسات قبلی مربوط به کلاب کارگاه آموزشی اقتصاد سیاسی محیط زیست باشید و همچنین جلسات دیگه‌ای که ما حالا در کلاب محیط زیست صنعت شریف و آوای محیط زیست داریم. خب اگه اجازه بدید من صحبت رو کوتاه کنم و ضمن خوش آمدگویی به همه دوستانی که در اسکای روم و کلاب هاست هستن، از آقای شهرام اتفاق دعوت کنم که صحبتشون رو ضمن سلام و معرفی صحبتش خودشون رو ایراد بفرمایند. آقای اتفاق در خدمت شما هستم. صدای من میاد آقای حیدری؟ بله صدای شما رو داریم. خب من سلام عرض میکنم خدمت همه عزیزان حاضر در این جلسه. تشکر و قدردانی میکنم از آقای محمد رضا حیدری عزیز و از آقای محمد یزدانفر عزیز که این جلسات رو مدیریت میکنن، سازماندهی میکنن این رویداد رو، و تشکر و قدردانی میکنم از حامی معنوی این رویدادها، انجمن دانشگاه صنعتی شریف سوتا، و همونطور که آقای حیدری به شیوهای توضیح دادن، ما در واقع این جلسه ششممون اگه اشتباه نکنم، و در این جلسه قصد داریم که به موضوع اقتصاد سیاسی محیط زیست بپردازیم. اقتصاد به موضوع نظریه انتخاب عمومی و ناسیونالیسم در محیط زیست بپردازیم. این در واقع دو تا فصل از اون کتاب اقتصاد سیاسی محیط زیست بنده است که جلد اول دو تا فصل داره. یکی از فصلهای اون کتاب نظریه انتخاب عمومی و یکی از فصلها موضوع ناسیونالیسم. حالا وقتی که این دو تا کنار گذاشتم، خواستم که یه ذره در زمان ارائه این کار صرفه‌جویی کنیم و اینو در واقع فشرده تر بتونیم این دوتا مبحث رو ارائه بدیم، برای اینکه ما بخشی از این آنچه که اینجا گفته می شود و در اون جلسه مقدماتی که برگزار کرده بودیم به عنوان یکی از زیرشاخه‌های اقتصاد سیاسی محیط زیست توضیح دادیم. خدمت رو شود که همونطور که به یاد داریم از اون مفاهیم اولیه که در
جلسات اولی اون رو مطالعه کردیم، در اروپا ما یه شخصیتی رو سراغ داریم به اسم جان لاک که یکی از بنیانگذاران مفاهیم لیبرالیسم مدرنه. و جان لاک در واقع ادعا میکرد، این بحث رو مطرح میکرد که انسان ها دارای حقوق طبیعی هستن و این حقوق طبیعی شامل حق حیات، حق مالکیت و حق آزادی است. به این معنی که در واقع جان لاک میگفتش که انسان ها از یه حیاتی برخوردارن و کسی اجازه نداره که این حیات رو، این حق زنده موندن رو، زندگی کردن رو از اونا سلب بکنه. و برای این اولین حقیه که انسان داره، اصلا انسان به وجود آمده است تا بتونه زندگی کنه. حالا با پیش‌زمینه های اندیشه مذهبی هم جان لاک داشت، اون چیزی که داشت توضیح میداد متکی بود به عقلی که ما بهش میگیم عقل عقلایی، ریزونیبل ریزن. و به اتکای عقل عقلایی، که این عقل عقلایی عقل عرفی نیست، یعنی عقل سنتی نیست و عقل دکارتی هم نیست. دوستایی که با ما اون جلسات اولیه رو داشتن با این مفاهیم آشنان، ما یه عقل دکارتی داریم که گمان میکنه که میتونه همه چیز رو از نو بسازه و تغییر بده و اعتقادی به سنت نداره. یه عقل متکی به عرف داریم که معتقده که هر تحولی باید به اتکای سنن اجتماعی باشه. و یه عقل عقلایی داریم که این عقل عقلایی در واقع عقلی هستش که به اتکای عقل عقلا در واقع به وجود اومده. شما در عقل عرفی عاقل ندارید، اما در عقل عقلایی تعداد زیادی عاقل وجود داره. یعنی کسی که با اتکا به عقل عقلایی ادعای میکنه به اتکای اندیشمندانی پیش از خودش در واقع ادعای رو مطرح. و این خیلی گسسته از سنت و تاریخ و اینا نیست، اما خیلی عرفی هم نیست. یعنی میتونه یه ادعایی باشه که شما نظیر اونو در سنت های اجتماعی سراغ نداشته باشید. بنابراین حرف جدیدی که لاک مطرح میکنه اینه که انسان ها از یه حقوقی برخوردارن به اسم حق حقوق طبیعی، natural rights. و این حقوق طبیعی در واقع شامل حق حیات، اولین حقی که انسان داره. خب انسان برای اینکه به حیات خودش ادامه بده باید آزاد باشه تا انتخابای مختلفی رو انجام بده، تصمیم بگیره که چجوری میخواد زندگیش رو اداره کنه، به چه شیوهی تمایل داره زندگی کنه. بنابراین نیاز به آزادی داره. بس بنابراین دومین حقی که باید ازش برخوردار باشه حق آزادیه. و خب در این فرایندی که داره تلاش میکنه، کوشش میکنه و میکوشه تا زنده بمونه و اقداماتی رو برای زنده موندنش انجام میده، به یه موهبت‌هایی هم دست پیدا میکنه. و این موهبت‌ها در واقع چیزاییه که باید بتونه مالکش هم بشه. بنابراین به یه حق سومی هم احتیاج داره به اسم حق مالکیت. بنابراین این حقوق طبیعی یا natural rights که لاش مطرحش میکنه زیربنای دنیای مدرن جدیده. یعنی در دنیای مدرن و مفاهیم ما مبتنی بر لیبرالیسم و همه کشورهای توسعه یافته که مبتنی بر لیبرال دموکراسی هستن، بر پایه این ادعا که انسان‌ها از این حقوق طبیعی برخوردارن ساخته شدن. یعنی زیربنای آن چیزی که وجود داره همین تفکری هستش که همه انسان‌ها از حق حیات، حق آزادی و حق مالکیت برخوردارن. نه کسی اجازه داره که حیات اونا رو سلب کنه، نه کسی اجازه داره که حق آزادی اونا رو سلب کنه و نه کسی اجازه داره که مالکیت اونا رو سلب کنه. و برابری همه اینا اون چیزایی هستش که انسان ها ازش باید برخوردار بشن. این تعریف جان لاک در واقع پیش زمینه شکلگیری اقتصاد سیاسیه. برای اینکه جان لاک در واقع تعریفی رو از انسان به دست میده که این انسان انسانی هستش که باید مالک یه چیزایی باشه، باید فعالیت اقتصادی بکنه که به حیات خودش ادامه بده. و بنابراین
مفهوم انسان اقتصادی در تعاریف لاک شکل میگیره. من از دوستانی که جلسه قبل گوش نکردن فایل صوتیشو تقاضا میکنم که مفهوم در واقع تعاریف مربوط به انسان و دانش و اینا رو در نزد مکاتب مختلف اون چیزی که در جلسه گذشته گفته شد حتما گوش بدن و اونجا توضیح داده شده که مکاتب سیاسی، مکاتب اجتماعی مختلف در مورد یه مفاهیم با هم اختلاف نظر دارن. یکی از اون مفاهیم تعریفشون از انسانه، یکی از اون مفاهیم تعریفشون از دانشه، یکی از اون مفاهیم تعریفشون از تاریخ. اونجا تو اون جلسه پنجم ما ابتدای جلسه خلاصه در مورد موضوع با هم دیگه صحبت کردیم. بنابراین اینجا در واقع دارم تو مطلبی که عرض میکنم نفتش که اون مفهوم انسان اقتصادی که در اون تعاریف جلسه قبل بود اینجا از اندیشه های جان لاک در واقع نشأت گرفته و سرچشمه‌شو باید در دعاوی نظریه جان لاک جستجو کرد. خدمتتون عرض شود که خب این زمینه ساز دعاوی میشه که بعداً توسط آدام اسمیت و بقیه اندیشمندانی مثل آدام اسمیت تبدیل میشه به اون بحث اقتصاد سیاسی که اینم باز ما در گذشته راجبش صحبت کردیم. گفتیم که یه مفهومی به اسم اقتصاد سیاسی داریم. مبنای این مفهوم اقتصاد سیاسی هستش که اقتصاد باید برای سیاست تصمیم بگیره و یکی از معانیش اینه و برخلاف سیاست اقتصادی که سیاست برای اقتصاد تصمیم میگیره، اقتصاد سیاسی هستش که اصل اقتصاد بر اصل سیاست سوار است. در اقتصاد سیاسی سیاست بر اصل اقتصاد سوار است و در سیاست اقتصادی سیاست بر اصل اقتصاد سوار است. بنابراین تو حوزه اقتصاد سیاسی ما با این مفهوم روبرو هستیم و اندیشمندانی که توی حوزه این مفهوم به وجود آوردن در واقع میکوشیدن تا نگاه نوعی به مفهوم جدید اقتصاد و سیاست در واقع مطرح کنن، عرضه بدارن و گفته میشه که در واقع یکی از اون شخصیت هایی که اقتصاد سیاسی رو مطرح کرده جان استوارت میله، سال 1848 که یک کتابی رو منتشر میکنه به اسم اصول اقتصاد سیاسی. بعدن کسی که خیلی نقد میکنه این کتاب و اینه رو کارل مارکس که اقتصاد سیاسی دانان رو نقد میکنه و اقتصاد سیاسی رو نقد میکنه. یک کتابی به اسم نقد اقتصاد سیاسی داره مارکس و در این کتاب سرمایه خودش هم کتاب سجلی سرمایه اونجا هم باز به نقد اقتصاد سیاسی میپردازه و بنابراین مفهوم اقتصاد سیاسی در اون دوره شکل میگیره. اقتصاد سیاسی کلاسیک در واقع محصول در واقع مجموعه روی کرداییه که در یه دوره آدام اسمیت بعد دیوید ریکاردو بعد خدمت شما شود توماس مالتوس و بعد جان استوارت میل در واقع پایه‌هاشو بنیان گذاشتن و بعد کارل مارکس به نقدش می‌پردازه و خود این نقد هم باعث میشه که این مفهوم به رسمیت شناخته بشه. گفته میشه که اصلا اصطلاح اقتصاد سیاسی کلاسیک رو خود مارکس مطرح کرده در نقد اقتصاد سیاسی و بنابراین فکر میکنم اگه درست خاطرم باشه در اون کتاب اندیشه های فلسفی و اقتصادی مارکس زمانی که مارکس خیلی جوان بوده برای اولین بار اگه درست خاطرم باشه تو اون کتاب شروع میکنه به نقد اقتصاد سیاسی تو آخرین آثارش که مثلا سرمایه است این اصطلاحو مارکس ازش استفاده میکنه. اما بعد از یه مدت این اقتصاد سیاسی با افول مواجه میشه و کسی که در حوزه اقتصاد کار میکرده میرن سراغ مفهوم اقتصادی که به دور و محصون از موضوع سیاسی و دولته، به طوری که مثلا بعضی از اقتصاددان ها مفهوم جدیدی رو به وجود میارن که بعدا اون رویکردشون به انقلاب مارژینالیستی
مشهور میشه، فایده گرایی مثل مثلا جرمی بنتام در فلسفه اخلاق مطالبی رو مطرح میکنند، استنلی جیمز که در منچستر زندگی میکرده، کارمنگر که در بیل زندگی میکرده و لئون وارلاس که در لوزان زندگی میکرده، به موازات به دستاوردهای جدیدی دست پیدا میکنند و مجموعه اون چیزایی که اونجا به وجود میاد اسمشو میذارن اقتصاد نوکلاسیک. یعنی اونجا در واقع اقتصاد راه خودش رو از اقتصاد سیاسی جدا میکنه و سعی میکنه که به عنوان یه علم اقتصاد مجزا به حیات خودش ادامه بده و از سوی دیگه هم محتوم باشه از همه اون دعاوی که در گذشته از سوی مارکسیستا مطرح بود، از سوی مارکس مطرح بود و اینا. و بنابراین ما یه مفهومی به اسم اقتصاد نوکلاسیک داریم که بعدن اقتصاد نوکلاسیک و مفاهیمی که بعد از اون در واقع شکل میگیره منجر میشه به اون چیزی که بعدن بهش میگن اقتصاد جریان هستی. همون بحثی هست که ما در جلسه گذشته راجع بهش صحبت کردیم، یعنی ریشه های اقتصاد جریان هستی من این داستانی است که من عرض میکنم. و بنابراین برای مدتی اقتصاد سیاسی در واقع با افول مواجه میشه یا ساکت میشه. و البته دو سه تا جریان مختلف بودن که در این قرن بیستم مثلا به صورت کم فروغ یه مفاهیمی رو مطرح میکردن که یه جوری شعله این اقتصاد سیاسی رو زنده نگه میداشت. یه دعاوی رو مثلا جوزف شومپیتر مطرح میکرد، اندیشمندهای دیگه مطرح میکردن، باز به یه شکلی اون مفاهیمی که لنین در مورد امپریالیسم مطرح میکنه به یه شکلی هنوز موضوع اقتصاد سیاسی رو یه جوری مطرح نگه میداره. اما به هر حال اون چیزی که در دنیا امروز داره تدریس میشه و تا قبل از دهه 1960 تا 1980 خیلی جدی بود همین اقتصاد جریان هستی بوده و نوکلاسیکا بودن و اینا. و از تقریبا اوایل دهه 1960 بعد این جریان اقتصاد سیاسی دوباره شکل میگیره، دوباره مفاهیم رفته رفته مطرح میشه. و دلیلش هم این هستش که به نظر میاد که اون جدایی ساده انگارانه اقتصاد از سیاست جواب نمیده، یعنی همه چیز رو نمیتونیم در اون معادله های اقتصادی کشف کنیم. ما یه داده های رو در میاریم، این داده ها رو رگرسیون میکنیم، کار آماری روش انجام میدیم، یه استنتاجاتی میکنیم، اما همه اینا با فرض این هستش که در واقع دولت یا نقش آفرینان سیاسی که در جامعه هستن برایند نیروهای اینا رو صفر فرض میکنیم. اما در یه جامعه واقعی، در یه دنیای واقعی، نیروهای سیاسی اثرگذار هستن و ما نمیتونیم به سادگی از کنار اینا بگذاریم. و بنابراین این مفاهیم به تدریج شکل میگیره و تبدیل میشه به مفهومی به اسم اقتصاد سیاسی جدید. اقتصاد سیاسی جدید با اقتصاد سیاسی نوکلاسیکا فرق میکنه و مفاهیم جدیدی در اونجا مطرح میشه. مثلا فرض کنید که ما در اقتصاد نوکلاسیکا نیروی کار و نیروی کار در نظر میگیریم دیگه، یا مثلا جایی که داریم راجع به نیروی کار صحبت میکنیم برای ما تفاوتی بین مثلا نژاد نیروی کار وجود نداره، یا تفاوتی بین جنسیت بین زن و مرد مثلا وجود نداره. یعنی وقتی ما داریم راجع به نیروی انسانی در اقتصاد نوکلاسیک یا اقتصاد جریان هستی صحبت میکنیم، شما صحبتی نمیتونید پیدا کنید که در مورد مفاهیم نژادی، قومیتی یا مثلا جنسیتی چیزی مطرح کرده باشه. اما اینا تو اقتصاد سیاسی جدید مطرح میشن برای اینکه این تفاوت‌ها در دنیای واقعی وجود دارن. اونجا یه تبعیض‌هایی وجود داره، یه وضعیتی وجود داره که در اون مفاهیم ساده انگارانه اقتصاد نوکلاسیک یا اقتصاد جریان هستی شما نمیتونید درد پاشو پیدا کنید. به همین سبب در واقع اقتصاد سیاسی جدید و برخلاف اون
مفاهیم پیش از خودش، نگاهش رو معطوف میکنه به اون وجوهی که در اقتصاد نئوکلاسیک بهش کمی توجهی شده، سعی میکنه یه پرتوی بیفکنه در مورد مسائل مربوط به جنسیتی، قومیتی، مسائل مربوط به نژاد، مسائل مربوط به محیط زیست و خود اقتصاد سیاسی محیط زیست، همون بحثی که ما امروز داریم در موردش در ذیل این سرفست هستی بحث میکنیم، خودش یکی از اون چیزهایی هستش که خودش یکی از اون مفاهیمی هستش که از اینجا متولد شده. یعنی اینجاست که محل تولد اقتصاد سیاسی محیط زیسته. ما اقتصاد سیاسی محیط زیست داریم، اقتصاد سیاسی جنسیت داریم، اقتصاد سیاسی توسعه داریم، چیزای زیادی اینجا داریم، باش سر و کار داریم که همه‌شون محصولات اون اقتصاد سیاسی محیط، اقتصاد سیاسی جدید هستن که از دهه 1960 بعد رفته رفته متولد میشن. خب دهه مثلا دهه های پایانی قرن 20 دیگه واقعا یه تعدادی مستندات خیلی جدی اونجا در مورد اقتصاد سیاسی منتشر میشه. این که این مفاهیمی که منتشر شده تحت عنوان اقتصاد سیاسی به چگونه است، این یه ذره بحث تخصصی، اینا یه رابطه ماتریسی دارن، بعضیشون در یه موقعیت سطحی و بعضیشون در یه موقعیت ستونی قرار میگیرن، اما اون چیزی که من در کتاب با عنوان یکی از زیرشاخه‌های اقتصاد سیاسی جدید انتخاب کردم، بحث نظری انتخاب عمومی یا پابلیک چویسه که این خودش میشه یکی از اون حوزه‌های در واقع سکسی و مثلا ستونی در اون ماتریسی که من عرض میکنم، که حالا یه بحث پیچیده تریه، اما یکی از اون بحثایی که مثلا در ذیل این اقتصاد سیاسی جدید مطرح میشه بحث پابلیک چویس یا نظریه انتخاب عمومیه که یه افراد در موردش کارهای زیادی انجام دادن و برنده جایزه نوبل هم داره و آشنایی با این مفاهیم خب خیلی مهمه و موضوع قابل تعامل هم هستش که خیلی به کار دنیای امروز ما میاد. بنابراین فصل ششم از جلد اول کتاب اقتصاد سیاسی محیط زیست من اسمش از نظری انتخاب عمومی و محیط زیست. اینجا که میگم بحث ماتریسی داره اینه که بنابراین شما وقتی روز رو نظر انتخاب عمومی صحبت میکنید میشه سطح یه ماتریسی و وقتی روز اقتصاد سیاسی محیط زیست صحبت میکنید میشه اون ستونش و تقاطع اونا میشه فصل ششم جلد اول کتاب سیاسی محیط زیستی که من نوشتم. خدمتتون عرض شود که میخوام قبل از اینکه این بحث رو شروع کنم یه توضیحی راجع به کالای عمومی بدم. اینجا در جمع ما خیلی طبیعیه که برخی از دوستانی که ما اینجا همراهانی که ما رو همراهی میکنن در این جلسات، بعضیشون رشته تخصصیشون ممکنه حقوق باشه، بعضی رشته تخصصیشون محیط زیسته، بعضی رشتهشون مهندسیه، بعضی رشتهشون اقتصاده و ما چون داریم توی فضای میان رشته ای صحبت میکنیم، بنابراین اگر دوستان یه مطلبی رو میشنون که احساس میکنن که خیلی برشون پیش و پا افتاده و عادیه، این فرض رو منحوس بدارن که ممکنه که دوستان دیگه هم در این جلسه باشن که حوزه تخصصیشون اون بحث مورد نظر نباشه. مثلا فرض کنید وقتی ما داریم راجع به انتشار کربن صحبت میکنیم، ممکنه دوستانی که در حوزه اقتصاد تخصص دارن خیلی با این مفاهیم آشنا نباشن، یا برعکس وقتی داریم راجع به کالای عمومی صحبت میکنیم، ممکنه که همراهانی که رشتهشون مثلا مهندسی محیط زیست یا چیزای شبیه به اینه، ممکنه با این مفهوم آشنا نباشن. بنابراین باید با یک کمی با سهه سک با در واقع این تعاریف برخورد بکنیم و این فرض رو پیشا پیش محفوظ بذاریم که ممکنه همراهان ما در حوزه های دیگری تخصص داشته باشن. خب یکی از اون بحثایی که ما داریم کالای عمومیه، یه مفهومی که باید سر و کار داریم.
به چه کالایی میگیم کالای عمومی؟ به کالایی مثل جاده، پست، دفاع ملی. در گذشته خیلی از اون کالاها کالای عمومی بود، یعنی کالایی که دولت تولید میکرده، مثل پست، مثل مخابرات، مثل آتش نشانی، مثل قانونگذاری، مثل تجهیزات نظامی، مثل رادیو تلویزیون، پارک، راهن، همه اینا جزء کالای عمومی بودن در گذشته. کالای عمومی دو تا ویژگی دارن. یکی از اون ویژگی های نستش که بهش میگن مصرف اشتراکی و غیر رقابتی، یعنی که وقتی فرد یک کالایی رو استفاده میکنه، استفاده اون باعث نمیشه که بقیه نتونن از اون کالا استفاده بکنن. این این معنیه. مثلا فرض کنید شما دارید پیچ رادیوتون رو باز میکنید، مثلا به رادیو گوش میدید و میبینید که مثلا یه برنامه دارید، اون برنامه رو گوش میکنید. مصرف شما باعث نمیشه که تو مصرف من یه اختلالی به وجود بیاد، یعنی اون کالا دچار کمیابی نمیشود. یعنی شما اگه بید مثلا توی یه سوپرمارکتی مثلا یه کالایی رو بخرید، اون کالا کم میشه و من اگه میخوام برم بخرم برای اون کالای نایابی به وجود بیاد. این در این مورد اینجوری نیست. وقتی مثلا یه برنامه رادیویی پخش میشه، مصرف کننده ها یه جوری رقیب هم دیگه نیستن و بنابراین بهش میگن که اینجا یه مصرف اشتراکی و غیر رقابتی وجود داره. دوم اینکه یه چیزی دیگه وجود داره به اسم استثناء ناپذیری یا عدم محروم سازی. یعنی که اگه یه نفر در واقع شما یه برنامه رادیویی رو پخش میکنید و هدفتون مثلا یه گروه خاصی از یه مخاطبانه، نمیتونید بقیه رو از مصرف اون کالا محروم بکنید. یا یه مثال دیگه که میزنن مثلا فانوس دریایی. مثلا فانوس دریایی در یه ساحلی مستقر شده و داره نور خودش رو میندازه به دریا و یه علامتی میده که این برای دریا نوردانی که اونجا هستن لازم استفاده میکنن ازش. حالا در گذشته استفاده میکنن تجهیزات نوآوری کمتر بود اینا و خب نمیشه گفت که کسایی که پول بدن بابت این فانوس دریایی ما فقط به اونا خدمات میدیم، چون وقتی داره نور خودش رو توی دریا میندازه که هر کسی میتونه از اون نور استفاده بود. و من این ویژگی کالای عمومی مثلا گفته میشه که اینا کالای عمومی هست و به همین دلیل هم دولت ها در طول تاریخ کالاهای عمومی رو از گذشته تولید کردن. خب خیلی کالا در گذشته جز کالای عمومی بود، مثل جاده، مثل پل، مثل دفاع ملی، مثل پست، مخابرات، رادیو تلویزیون. الان بعضی از این کالاهایی که ما میشنویم که جز کالاهای عمومی هم برام عجیب میاد، برای اینکه خب پست الان در خیلی از کشورهای دنیا که پست دولتی وجود نداره، اینا پست خصوصیه. در گذشته در واقع این کار امکان پذیر نبود که اینا تبدیل بشه به کالاهای خصوصی و هر کی که میخواد ازش استفاده کنه و هزینه‌شو بپردازه، اما در دنیای امروز این امکان وجود داره. بنابراین بخشی از اون چیزایی که در گذشته کالای عمومی محسوب میشد، امروز دیگه کالا در زمره کالاهای عمومی محسوب نمیشود و به صورت خصوصی تولید میشود و همون کسایی که میخوان رو تولید کنن و مصرف کنن توی بازار فعالیت اقتصادی خودشون رو انجام میدن و نیازی هم به این ندارن که این رو دولت تولید کنه. اما همچنان ما با بعضی از کالاها مواجه هستیم که این کالاها به صورت عمومی تولید میشن. مثلا فرض کنید که قانونگذاری، کاری که مجلس مثلا میکنه، مثلا تو مجلس یه مصوباتی تصویب میکنن، فعالیت میکنن در اونجا، داره مثلا مجلس قانون اساسی، یه دستن شما دارید بهشون حقوق میدید، باید با حقوق شما، با اون مالیاتی که شما پرداخت میکنید از محل منافع عمومی احتساب میکنن و فعالیت حقوقی خودشون رو انجام بدن. یا دولت مثلا جاده میسازه، پل میسازه، اینا کارهایی هستش که جزء دفاع، جزء کالای عمومی محسوب میشود. خب حالا دعوا در یکی از دعوایی که در خود اقتصاد و سیاست وجود داره، این دعوا بر سر این کالای عمومیه. بحث کنید که من یه زمینی دارم در یکی از مناطق کشور که خب جای دور افتاده ایه. اگه یه جاده اصلی از کنار این زمین من عبور کنه، قیمت زمین های من چند برابر میشه.
و خب اما جاده کالای عمومیه و برای اینکه این جاده به عنوان کالای عمومی ساخته بشه من باید برم یه رابطه‌ای با سیاستمداران نمایندگان پارلمان ایجاد بکنم تا این جاده رو بتونم یه جوری مجاب کنم به اونا رو که این جاده رو بسازن، اینا از کنار زمین من عبور کنه و وقت قیمت زمین من چند برابر بشه. خب البته باید کمک کنم که اونا هم انتخاب بشن دیگه. بنابراین ما داریم اینجا وارد یه فضای جدیدی میشیم. پیش از ظهور اقتصاد سیاسی جدید در واقع اقتصاددان ها تصور میکردن که مشکل سیاست مداره این استش که اطلاعات و آگاهی کافی ندارن. الان خیلی از این بحثایی هم که من میبینم مثلا یه ادعی میکنن مدیریت مثلا اشکال از مدیریته، مثلا مدیران مثلا کم سوادی مثلا در رأس امور هم. اگه مشکل حل بشود، اگه مدیران با سوادی مثلا به خدمت گرفته بشود، مشکل حل میشود. در حالی که اصلا خیلی از مواقع اینطوری نیست. همون افراد که شما تصور میکنند که افراد کم سوادی هم کاملا مطلعن که دارن چه کار میکنند. و بنابراین بعد علاوه اون تصور ساده‌انگارانه که اقتصاددان در مثلا کارشناسا فقط اقتصاددان نه. کارشناسای حوزه مختلف در دهه مثلا 1960 به قبل داشتن، از 1960 بعد رفته به این نتیجه رسیدن که این سیاستمدارا درسته که مدارک رو میگیرن از شما، گزارش‌های کارشناسی رو از شما میگیرن و شما تصور میکنید که به محض اینکه اطلاعات جدید رو کسب کردن میرن اقداماتی انجام میدن که به حل مشکلات جامعه و کشور منتهی بشود، مثلا مشکل ترافیک رو حل میکنن، مشکل آلودگی هوا رو حل میکنن، مشکل مثلا بیماری های مثلا روانی رو در جامعه حل میکنن، فقط اونا منتظرن که شما این گزارش کارشناسی رو به اونا بدید و اونا آگاه بشن و این کارا رو بکنن. اما به هیچ وجه اینجوری نیست. اونا مبنای تصمیم گیریشون اصلا اینا نیست. یعنی اون کسی که میاد مثلا کارخونه فولاد رو در یه منطقه بی آب و علفی مثلا درست میکنه که خود اون منطقه اصلا آب نداره، اینو از یه ساده‌انگاری و نادانی درست نمیکنه. اون یه چیز دیگر، یه فاکتورهای دیگر، یه مؤلفه‌های دیگری در ذهنش هست که میاد این کار رو انجام میده. و اینم عرض کنم که این مفاهیم که ما در ذیل مثلا نظریه انتخابی و پابلیک چویس تو این جلسه داریم مطالعه میکنیم، مفاهیمی است که در ایالات متحده متولد شده و در کشورهای خدمت شما عرض شود که لیبرال دموکراتیک مطرح بوده این مفاهیم. من تشکر مجدد کنم از همه دوستانی که چه در کلاب هاوس چه در اسکای روم با ما هستن. خیلی خوشحالیم که شما رو داریم و همچنین دوستانی که بعداً صدای ما رو در طرق مختلف میشنوند. ما امروز جلسه ششمون هست، جلسه‌ای که در ارتباط با ادامه جلسات قبلیمون در حوزه اقتصاد سیاسی محیط زیست، مشخصا امروز در ارتباط با نظریه انتخاب عمومی، ناسیونالیسم و محیط زیست صحبت می‌کنیم و در یک فضای میان رشته‌ای هست که همونطور که های اتفاق به درستی اشاره کردن، فضای میان رشته‌ای فضایی است که مناسبات خاص خودش رو هم می‌طلبه. اگر دوستانی تصور می‌کنن بعضی از مباحث براشون حالا ساده است، مطمئناً برای بعضی از دوستان دیگر این مباحث جدید و جالبی است. و این فضای میان رشته‌ای رو سعی کردیم در این 10 جلسه بگونی بگنجونیم که هم از محیط زیست صحبت کنیم، هم از اقتصاد صحبت کنیم، هم از سیاست و حالا فلسفه و مباحث دیگه، که در حقیقت یه نوع تمرینی هم باشه برای همگیمون، چه کارشناسان، چه خبرنگاران، چه علاقمندان به محیط زیست. و خدا رو شکر تا امروز جلساتمون خیلی استقبال خوبی شده. من پیام‌های مختلفی از چه کارشناسان، چه دوستانی که حتی دانشجویان رشته محیط زیست از داخل ایران پیام میدن، از خبرنگاران عزیز محیط زیستمون پیام میدن و تشکر میکنن از این که به هر حال دید و افق دید جدیدی رو
براشون ایجاد کردیم و این خیلی مایه خوشحالی است. من هم از شما همه عزیزان تشکر میکنم که در این جلسات حضور دارید و حضور شما مایه دلگرمی ماست و همچنین از آقای یزدانفر که این جلسات رو کمک میکنن که با هم دیگه جلو ببریم و مشخصا از آقای اتفاق نویسنده محترم کتاب اقتصاد سیاسی موتیزی است که این فرصت رو در اختیار ما قرار دادن که این مباحث و نکات میان رشته‌ای رو در حوزه اقتصاد سیاسی موتیزی است با هم دیگه به گفتگو بشینیم. ممنون آقای ادبی عزیز. خیلی ممنون آقای دبی عزیز. من حقیقتش توی سفر هوایی که داشتم همین چند روز پیش یه کمی دچار سرفه و اینا شدم که بعد وقتی دورای مصرف کردم که تا پایان این جلسه پسرمردور مشکل ایجاد نشم و بعضی موقع بالاخره یه کمی دچار مشکل میشم. ممنون آقای دبی عزیز. تشکر. عرض مردتون که بس این یکی از ویژگی‌های کالای عمومی بود که عرض کردم و بعد بنابراین همطور که عرض کردم از 1960 به بعد کارشناس‌های حوزه‌های مختلف حوزه محیط زیست، حوزه‌های اجتماعی، حوزه‌های مربوط به خانواده، حوزه‌های مربوط به هر چیزی، هر کارشناسی که به حوزه فعالیت می‌کردن متوجه شدن که این برخلاف اون تصوری که داشتن فکر کردن که اگه مشکلاتی در جامعه وجود دارد ناشی کم اطلاعی سیاستمداران است. بعداً متوجه شدن که اصلا اینجوری نیست، چون سیاستمداران مبنای تصمیم گیریشون چیزای دیگه ایه، نه اینکه اونا نمیفهمن که مثلا مشکل آلودگی محیط زیست و آلودگی مثلا هوا یا ترافیک رو استفاده کردن چجوری میشود حل کرد. موضوع اونا این نیست. و خب حالا موضوع اونا چیه؟ این حرفیه که پابلیک چویس در واقع مطرح میکنه و ما توی این جلسه میخواییم به گوشه هایی از اون بپردازیم. حالا من توی کتاب شخصیت های متعددی رو اسم بردم که توی این حوزه اظهار نظرهایی داشتن و موجب منجر به ظهور این مفاهیم پابلیک چویس شده و یه نفر از این شخصیت‌ها هم جایزه نوبل برده، این که اون جلد اول وجود داره. اما بریم سراغ آموزه‌های پابلیک چویس یا خدمت شما اکثرت که نظریه انتخاب عمومی. من نوشتم که مهمترین آموزه‌های نظریه انتخاب عمومی عبارت هستند از یک، سیاست مداران و صاحب منصبان دولتی نیز منافع شخصی دارند. ببینید اون تصور پیشینی که توی دهه مثلا قبل از دهه 1960 در نزد اندیشمندان حوزه علوم اجتماعی سیاسی وجود داشت این بود که کارگزارای دولتی، سیاستمداران انسان‌هایی هستن که به خیر عمومی می‌اندیشند و چیزی غیر از خیر عمومی رو در نظر نمی‌گیرن و مبنای محاسبات ذهنی اون اندیشمندان این بود، یعنی سیاستمداران و کارگزاران دولتی رو به منزله افرادی در نظر می‌گرفتن که به چیزی غیر از خیر عمومی نمی‌اندیشن. اما پابلیک چویس به ما میگوید که اینجوری نیست، اونا منافع شخصی دارن و منافع شخصیشون میتونه در تصمیم‌گیری‌های سیاسی و اقتصادی اثرگذار باشه و اگر اینطوریه دیگه اون مفاهیمی که ما در اقتصاد نئوکلاسیک باش سر و کار داشتیم اونا دیگه جواب نمیده. بنابراین بخشی از مشکلات جامعه ما از جمله مشکلات مثلا محیط زیستی ما میتوانه برخواسته و متأثر از این موضوع باشه. یعنی اونا میدونن که اگه مثلا این کار رو انجام بدن مثلا اون مشکل در یه جایی دیگه برطرف میشه، اما اونا با یه موضوع مورد توجهشون چیزای دیگه. یکی از اون چیزها منافع شخصی. دوم این که دولت‌ها تمایل دائمی به گسترش خودشان دارن. خب هر چقدر اینا حوزه فعالیت خودشون رو دولت‌ها افزایش بدن برایشون جذابیت داره. بگن آقا فردا صبح مثلا شما دولت باید بیاد مثلا باشگاه فوتبال هم مثلا داشته باشه. یعنی باشگاه فوتبال که یه موضوع مربوط به حوزه خصوصیه، میگن از فردا صبح شما مثلا باشگاه فوتبال هم مثلا باید داشته باشید، مثلا پرتغال هم مثلا وارد کنید. اینا خیلی برشون جذابیت.
دولت‌ها به افزایش مخارج خودشون تمایل دائمی دارن، یعنی هرچه شما بگید بیشتر خرج کنن میگن بیشتر، بعد خیلی هم عالیه. برای همینه که شما میبینید که هر سال دولت کسری بودجه داره. ببینید هر کدوم از ماها اگه بهمون بگن که شما حقوقتون ماهیانه مثلا 800 دلاره، 1000 دلاره، 5000 دلاره، 10000 دلار شما در ماه حقوق میگیرید، هر چقدر که به ما بگن که شما حقوق میگیرید سعی میکنیم زندگیمون رو بر اساس اون مقداری که تعیین شده تنظیم بکنیم. از اما دولت‌ها این کار نمیکنه. شما بهشون میگید بودجه سالاینده تو مثلا اینقدر دلاره، اونا میرن بیشترش رو خرج میکنن، هیچ کسی بودجه میدن. خب دیگه چیزایی که وجود داره این هستش که اینکه این کسر بودجه رو از جای مختلف تامین میکنن، از طریق استقراض دولت‌های بعدی رو بدهکار میکنن، از منابع خارجی پول دریافت میکنن و چیزای شبیه به دولت علاقه زیادی به افزایش مالیات دارن، این مالیات رو بیشتر کنن. این وسط خود این کارگزاران دولتی و سیاست نداره از این وضعیت منتفع میشه. دولت گرایش بارزی به توسعه روزافزون دیوان سالاری بوروکراسی دارن. یکی از شیوه های اینو بنده یه که من نوشتم تو کتاب دارم میخونم، یکی از شیوه های رایج دولت ها برای افزایش بودجه ادعای وجود خطر امنیتی و درخواست بودجه نظامی است. اصلا دولت ها دوست دارم بگن آه الان ما خیلی خانوم ها و آقایان ما کشورمون در معرض خطر است و هر لحظه ممکنه مثلا یه بلایی سرم بیاد و باید مثلا بریم یه بودجه نظامی زیادی میخوای فعالیت نظامی زیادی میکنی. این ادعای خطر همیشه برای جذابیت داره و برای دولت ها همش دارن غالباً میکوشن تا این خطر امنیتی رو برجسته کنن و بودجه نظامی بیشتری رو بگیرن. به راه افتادن جنگ یا استمرار حضور در وضعیت فوق‌العاده منجر به افزایش قدرت دولت ها و ازدیاد بودجهشان میشود و بسیاری از هزینه‌ها و مخارج اضافی رو توجیه میکنه. خب اینم یکی از ویژگی‌های یکی از آموزه‌های نظری انتظامی یا پابلیک چویس. همپیمان شدن سیاستمداران با گروه‌های دارای منافع خاص برای خرید و فروش رأی و پیروزی در انتخابات امری محتمل است. این یعنی چی؟ یعنی که سیاستمدارا باید توی انتخابات پیروز بشن دیگه. یکی از اهداف مهم سیاستمدارا اینه که در انتخابات پیروز بشن. چه چیزی منجر به پیروزی آنها میشود؟ باید دارن ببینن که مردم به چی رأی میدن. اگه ما چی بگیم مردم به اون رأی میدن و ما در انتخابات پیروز میشویم. اگه ما ادعا کنیم فردا میایم در این کویر یه دونه پتروشیمی درست میکنیم، اگه به ما رأی میدن خب این خوبه دیگه. یعنی این باعث میشه که ما ادعا کنیم وسط این کویر میایم برای شما یه پتروشیمی درست کنیم. حالا آبم نداشت مهم نیست، در حال ما رأی میاریم دیگه. این چیزی که هدفی که ما داریم رأی آوردنه. بنابراین پیروزی در انتخابات بهش میگن خرید رأی. یعنی شما برید به یه اتنه بگید آقا شما به من رأی دادید، من میام جای پل میسازم، استادیوم میسازم، جاده میسازم، پتروشیمی میسازم، فولاد میسازم، آب رو از اونجا سرچشمه شو مثلا عوض میکنم میارم به شما آب میدم، از اونجا لوله آب میکشم میارم اینجا این کارا رو میکنم. اینا بهش میگم پیروزی خرید و فروش رأی. فروش رأی هم داریم. فروش رأی یعنی اینکه یه عده‌ای هم از این طرفی پا میشن میرن یه سیاستمداری رو پیدا میکنن، میگن ما صرف مثلا وارد کنندگان مثلا خودرو هستیم، تو اگه بتونی در انتخابات پیروز بشی و بری مثلا تو مجلس قانونی تصویب کنی که اینجوری بشه، ما مثلا برامون خیلی خوب میشه، ما هوای تو داریم. یا مثلا خودرو سازای مثلا دولتی ممکنه مثلا جزوی همچین نمونه های از این چیزا باشن. خب بعد بند بعدی من از این کتاب هم میخونم، جلد اول زیرفصل نظریه قانونی و محیط زیست. هر انتخاباتی هزینه های در پی دارد و این هزینه ها باید از جایی تامین شود. محتمل است سیاستمداران پس از پیروزی در انتخابات برای تصویب قوانینی به نفع حامیان یا اسپانسرهای مالی انتخاباتی خودشان بکوشند تا هزینه ها جبران شود. یعنی چی؟ یعنی که من مثلا اومدم نماینده شدم، حالا یه
حجم قابل ملاحظه تبلیغات انجام دادم. خب اینا یه منابع نیاز داشته دیگه، یه جای این پول اومده دیگه، این پول از کجا اومده؟ یه اسپانسرای وجود داشتن. حالا که رفتم در مجلس مثلا انتخاب شدم، رأی آوردم و جزء نمایندگان پارلمان شدم، حالا باید برای این اسپانسرها فکر بکنم دیگه. اونا چه همینجوری به رایگان که نمیدن من هزینه کنم برای من بیام در واقع انتخاب بشم. اینا یه نظری داشتن، یه قصدی از این کار داشتن، یه منتظرن که من یه کاری برشون انجام بدم. بنابراین هر انتخاباتی یه اسپانسرهایی داره و اون اسپانسر هم یه در واقع درخواست هایی بعدا از این نماینده های پارلمان داره. بند بعدی، اولویت سیاست مداران و دیوان سالاران در تخصیص منابع میان دو پروژه A و پروژه B. آن پروژه ای نیست که الزاماً متضمن منفعت عمومی باشد. تو پرانتز و کارشناسان آن را توصیه و تجویز می کنند. بلکه آن پروژه ای است که در بردارنده محبوبیت بیشتری باشه، محبوبیت بیشتری برمقام بیاورد و رأی افزونتری به همراه داشته باشد. یعنی شما ممکنه ببینید که چرا این سیاست مدار این همه ما بهش توضیح دادیم، آقا اینجا اگه مثلا شما این کار رو بکنید محیط زیست خراب میشه، خاله میشه رفتید مثلا نماینده پارلمان بشیم. ما که اینجا یه رو توضیح دادیم، اینجا این تالاب مثلا با مشکل مواجه میشه و اگه شما به این صنعت رو اینجا در ایجاد بکنید، پس این همه گزارش رو نمیدونم فایل و داکیومنت و اینا به شما دادیم و چرا این حرف روی ما رو گوش نمی کنه؟ برای اینکه اون در پی پیروزی در انتخابات در تخصیص منابع میان دو پروژه A و پروژه B، اون پروژه‌ای رو در نظر می گیره که متضمن در واقع محبوبیت و رأی بیشتر باشه، نه الزام منفعت عمومی. بند بعدی، کاندیداها از انواع و اقسام روش‌های ریاضی، محاسباتی و روانشناسی برای انتخاب برنامه‌ها و شعارهای انتخاباتی خود استفاده می‌کنند تا همچنان صدای من رو دارید، من ادامه بدم. من خواهش کنم یکی از عزیزان که صدای من رو میشنوه یه پیام بده، که پیام جدید بده که من بدونم ادامه بدم. صدای شما رو میشنوه خانون فاتحی فرمودن که صدای من دارم. بس خیلی ممنون خانون فاتحی عزیز، بس من ادامه میدم. پس بنابراین عرض میکردم که کاندیداها از انواع و اقسام روش‌های ریاضی و محاسباتی استفاده می‌کنند برای اینکه شعار انتخاباتی خودشون رو مطرح کنند. عرض می‌کردم که من دیدم که مثلا دوستان در مورد مثلا شخصیت‌های مختلف انتخابات‌های مختلف صحبت می‌کنند. یعنی اوباما خیلی مثلا انسان محیط زیست دوست‌تری تا مثلا آقای چه می‌دونم مثلا ترامپ. در حالی که اصلا موضوع از این قرار نیست، موضوع از این قرار استش که اونها یک حوزه هایی رو به صورت سنتی به عنوان محل رأی خودشون دارن و میدونن که باید برای پیروزی در انتخابات روی اون حوزه ها متمرکز بشن. بنابراین برای ترامپ و برای اوباما خیلی محیط زیست فرقی نمی کنه. حالا ممکنه به لحاظ شخصیتی آدم های خاصی مثلا اینجوری باشن، اما ما در عرصه اجتماعی در واقع داریم این بحث رو مطرح میکنیم، نه در عرصه شخصی. در قلمرو عمومی داریم موضوع رو مورد مطالعه قرار میدیم، نه در قلمرو خصوصی. در قلمرو عمومی از نظر پابلیک چویس، نظری انتخاب نیست، فرقی بین این آدما نیست. اینا دنبال اینن که ببینن که کدوم حوزه رأی میاره و برای این حجم بسیار زیادی روش‌های ریاضی پیشرفته دادن که من بخشی از اون توی کتاب توضیح دادم و برای اینکه بدونید مثلا این دوره کارشناسی ارشد و دکترا داره نظر انتخابی پی‌اچ‌دی و کسایی که فارغ التحصیل میشون میشن مشاورای انتخاباتی، بعضیاشون که به اونا یاد بدن که شما چه چیزی رو باید انتخاب کنید با عنوان شعار انتخاباتیتون که رأی بیارید. مثلا یه نظریه مثلا وجود داره به اسم مثلا قضیه رأی دهنده میانی، مثلا
که کدوم در اون شعار انتخاباتی رأی بیشتر میاره. برای این وقتی وارد فضاها میشیم از اون تصور ساده انگارانه اولیه اقتصاد نوکلاسیکی یا جریان اصلی اقتصاد دور میشیم. ما جلسه قبل اقتصاد جریان اصلی یا مینستریم اکونومیکس رو مطالعه کردیم، این جلسه داریم پابلیک چویس یا نظر انتخاب عمومی رو مطالعه میکنیم. اونجا توی جریان اصلی اقتصاد اصلا از این حرفا نبود، این در واقع خیلی کم این مسائل مطرح میشد یا اصلا مطرح نمیشد. یعنی نیروهای سیاسی، برایند نیروهای سیاسی صفر فرض میشد در محاسبات ریاضی که اونجا وجود داشت. و اینجا ما وارد فضایی شدیم که این خیلی مهمه، یعنی تصمیم های اقتصادی رو یا عوامل اقتصادی. آیا اتفاق اگه صدای منو دارید، مثل این که وبسایت اسکای روم امروز یه مقدار ایراد داره و عرضچنگای قطع میشه صدا. ما چند ثانی صدای شما رو نداشتیم ولی فکر میکنم الان مشکل رفع شده باشه. مشکل رفع شده، من نمیدونم دیگه، اینجا اسکای روم دیگه، اینجا ایران و اینجوریه. من دوباره از کجاش تا کجا صدا من داشتید آقای دگرگی؟ از منابع رای دهندگان و در حوزه رای دهندگان داشتیم صحبت میکردیم. در حدود چندین ثانیه بیشتر نبود، شاید 30-40 ثانیه. شما اگه به عقب برگردید مطالب شما رو میشنویم مجدد. تصور میکردیم که خب یه کاندیدایی خیلی علاقه داره مثلا به یه موضوع محیط زیستی و چون ما خیلی علاقه داریم به مسائل محیط زیستی میریم به این کاندیدا رأی میدیم، و اگه یه کاندیدای دیگری این انتخابو نداشت، یعنی به محیط زیست براش مهم نبود، میگفتیم که ای بابا این فلان فلان شده مثلا اصلا محیط زیست براش مهم نیست. اما اون چیزی که الان میفهمیم اینه در فضای فکری پابلیک چویس، فضای فکری نظر انتخابی، چیزی که میفهمیم اینه که اصلا نه اونی که مفاهیم محیط زیستی توی شعارهای انتخاباتیش هست براش محیط زیست مهمه، نه اونی که نیستش. اونو بر اساس تعداد رای دهنده ها و محاسبات ریاضی که اونجا وجود داره این شعارها رو انتخاب میکنن. و همونطور که گفتم در سطح کارشناسی ارشد و پی‌اچ‌دی شما میتونید فارغ التحصیل ها و متخصصین رو پیدا کنید که کارشون این هستش که به کاندیداهای ریاست جمهوری، نمیدونم پارلمان، اینا در واقع راهنمایی کنن که تو چه چیزی رو به عنوان شعار انتخاباتی در واقع مطرح کن چه رأی بده. بنابراین وقتی میبینیم مثلا توی انتخاباتی مثلا دریاچه ارومیه مطرح میشه، این کار اون مشاورات که میگن که این جذابیت اجتماعی داره، یه مسئله اجتماعیه و اگه تو اینو مثلا مطرح کنی این باعث مثلا تحول میشه و تحولی در فضای انتخاباتی میشه و تو رأی میده. یا مثلا وقتی که ترامپ میره سراغ بر علیه مثلا انرژی های تجدید پذیر که ایالات متحده مثلا صحبت میکنه و از صنعت زغال سنگ دفاع میکنه، هیچ در واقع خصومت شخصی با انرژی تجدید پذیر نداره، هیچ علاقه هم به صنعت زغال سنگ نداره. مسئلهش این نیست، مسئلهش اینه که میدونه در این دوره از انتخابات بر اساس مشاورهایی که گرفته اگه تمرکز کنه روی دفاع از صنعت زغال سنگ احتمالاً این دور انتخابات رو میبره. و میبینیم که میبره دیگه، بعضی از این مشاورا میبینیم جواب میده. این حرف رو همراهانم با شنیده باشن یا نه، عرض کردم که یکی از شیوه هایی که در کشورهای لیبرال دموکراتیک در پیش میبینیم این بحران جلوگیری کنن این هستش که در قانون اساسی و یه صد پایین‌تر از قانون اساسی قوانینی رو اونجا پیش بینی میکنن که افراد نتونن با این شیوه خرید و فروش رأی انجام بدن. این طرفدارای مثلا صنعت زغال سنگ نتونن برن رأیشون رو بفروشن یا یه کاندیدای ریاست جمهوری بیاد رأی صنعت زغال سنگ رو بخره. و در واقع کاری که میکنن که اجازه نمیدن که قوانینی تصویب بشه که
اون قوانین ناشی از خرید و فروش رأی باشه. یعنی کاری که میکنن اینه، در سطح قوانین یه تلاش اینجوری انجام میدن. این در واقع جزء اون دستاوردهای مهمیه که نظر انتخابی پارتیک چویس داشته و به اتکای اون دستاوردها امروز تو دنیا میبینیم که این خرید و فروش رأی نسبت به اون مثلا گذشته که این مفاهیم یاد نگرفته بودن مثلا کمتر شده و در واقع احتمال اینکه سیاستمدارا بتونن نسبت به گذشته از خرید و فروش رأی استفاده کنن در کشور لیبرال دموکراتیک احتمالش پایین اومده، اما به این معنی نیست که هنوز وجود نداره. یکی از واژه‌هایی که اینجا مطرح میشه بهش میگن خامی پروری، یعنی در واقع شما یه زینفغانی رو دارید که اگه یه مصوبه مجلسی رو مثلا برایش تصویب کنید اون گروه خاص منتفع میشن و بنابراین اونا میشن حامیان شما و سازوکار انتخاباتی هم سازوکار حامی پروری. یا یه کارهای عمومی رو شما اگه تولید بکنید که یه عده به خصوصی ازش منتفع بشن، اونا میتونن تلاش کنن جز طرفداران شما بشن. همونطور که عرض کردم اگه من یه زمینی دارم در یه جایی مثلا دور افتاده، اما اگه کنار یه جاده رد بشه، قیمت زمینای من ممکنه که چند برابر بشه، چند صد برابر بشه و بنابراین میارزه که من بکوشم که رأیم رو به یه کاندیدای پارلمان بفروشم و اسپانسرش بشم و تلاش کنم که اونم یه قوانین تصویب کنه که از بغل زمینای من از کنار زمینای من یه جاده عبور کنه. حالا شما میاد میگید که این زمینا به محیط زیست آسیب میزنه، مشکل ایجاد میکنه، تمام اون اکوسیستم اونجا رو صدمه میزنه بهش، گزارش تهیه میکنید، مطالبی رو عنوان میکنید و بعد میبینید که هیچ این حرفایی که شما میزنید رو گوش نمیکنه. ببینید که اینا نمیفهمن، بی سوادن، بلد نیستن، اما اصلا اینجوری نیست که حالا میفهمن که چه خبره. اونا دارن تو اون ساز و کار انتخاباتی عمل میکنن. این چیزی هستش که در کشورهای لیبرال دموکراتیک تا حد زیادتری تلاش کردن که این مسئله رو حل کنن. هرچون درجه لیبرال دموکراسی کاهش پیدا میکنه، میزان این بحران در این سبک از دموکراسی هم افزایش پیدا میکنه. یعنی به نظر میاد که ما یه ساز و کار دموکراتیکی داریم، اما یه عده میرن در واقع این کار رو میکنن. علت این هستش که ببینید ما دموکراسی مستقیم که نداریم. دموکراسی مستقیم یعنی که اگه همه مردم کشور میتونستن در مورد تک تک قوانین رأی بدن، خب این شد دموکراسی مستقیم. این کار خیلی امکان پذیر نیست. مجبورن از سیستم نمایندگی استفاده کنیم. ما یه نماینده انتخاب میکنیم میفرستیم مجلس، اما به اون نماینده اجازه نمیدهیم، نباید اجازه بدهیم که اون هر چیزی که دلش میخواد تصدیق بکنه. همه نکته همینجاست. در واقع اون مفهوم مهمی که باید رعایت بشه بحث حاکمیت قانونه. یعنی مجلس یا حتی اکثریت جامعه حق ندارن قوانین هر قانونی که دلشون خواست تصدیق کنن. یا نماینده‌های مجلس حق ندارن هر قانونی رو که دلشون خواست تصدیق کنن. حتی اکثریت جامعه هم حق ندارن هر قانونی رو که دلشون خواست تصویب کنن. مثلا فرض کنید که ممکن اکثریت جامعه تصویب کنن که ما از فردا صبح باید همه مثلا کسایی رو که یه بیماری دارن بکشیم. مثلا جامعه مثلا جامعه باعث از شر این افراد که مثلا یه بیماری دارن خلاص بشه مثلا. خب این تصمیم اکثریت و اشتباه است، چون اکثریت میتونه خیلی جا تصمیم اشتباه بگیره. و اون چیزی که میتونه زیربنای قانون باشه، زیربنای حاکمیت قانون باشه، اون همون حقوق فردیه، همون حقوق طبیعیه که جان رایت میگفت، حق آزادی، حق حیات و حق مالکیت. هر چیزی که میتونه به این حقوق صدمه بزنه اجازه نداره که زیر پا گذاشته بشه، چه توسط نمایندگان مجلس، چه توسط اکثریت مردم. بنابراین دموکراسی به هیچ وجه معنیش مردم سالاری نیست. مردم سالاری ترجمه اشتباه و خطایی از دموکراسیه. دموکراسی مفهومش این هستش که
یه قانونی باید در جامعه حاکم باشه و همه باید مقید به اون قانون باشن. دموکراسی مفهومش حاکمیت قانونه و کاری که در کشورهای لیبرال دموکراتیک کردن این استش که با کوشش کردن، کوشیدن، خب سالها روی موضوع کار کردن، تلاش کردن که اون حاکمیت قانون نقش اصلی داشته باشه و نماینده‌های مجلس نتونن برن با زد و بند با مثلا یه گروه زینخ هر چی دلشون میخواد تصدیق کنن یا یه کالای عمومی خاصی رو تولید کنن که یه کالای عمومی رو تولید کنن که فقط به نفع یه گروه خاصیه و در واقع نفع عمومی نداره، فقط یه عده خاصی ازش منتفع میشه. و چیزای شبیه به این. اما این یکی از اون مفاهیمیه که ما اینجا در ذیل مفهوم نظر انتخابی و پابلیک چویس باشتر کار داریم. خب اینجا بحث تخصصی تر دیگه ای رو من توی کتاب مطرح کردم که فکر میکنم که برای این جلسه ما این بحث کفایت میکنه. اینجا گزارش آماری و اینا هست و بعد یه سری مفاهیم ریاضی اینجا مطرحه، مثلا بیشینه کردن بودجه توسط دیوانسالاران و سیاستمداران و اینا که من فکر کنم که اینا هم جداولی داره، نمودار داره و چیزای شبیه به این که مطالعش نیازمند اینه که ما در واقع به صورت تصویری صحبت کنیم و بحث اون خیلی تخصصی میشه و فکر کنم که بریم سراغ صفحه بعدی و صفحه بعدی رو پردازیم. صفحه بعدیمون فصل دهم کتابه و اسمش هم از ناسیونالیسم و محیط زیست در آرای یوآر نو خرابی. یوآر نو خرابی رو میشناسیم دیگه، یک پژوهشگریه که کتاب های متعددی ازش در ایران منتشر شده و کتاباش رو میشناسن همه و خدمتون هست شود که یکی از کسایی که این بحث رو مطرح کرده یوآر نو حراریه. اون بحث ناسیونالیسم رو مطرح میکنه و ناسیونالیسم هم رفت میده به محیط زیست و چیزی که میگه، مطلب مهمی که میگه اینه که فرض کنید که این حالا ممکنه این دوستانی که در این جمع هستن ممکنه با مفاهیم مربوطه به بودجه کربن آشنا نباشن. من باید توضیح میدم. طبعا دوستانی که آشنا هستن یه کمی باید حوصله کنن. ما مقدار کربنی که میتونیم توی دنیا منتشر کنیم یه حد مشخصیه. چرا اینجوریه؟ برای اینکه ما دچار یه مشکلی شدیم به اسم گرمایش زمین و دانشمندان تشخیص دادن که اگه مقدار کربنی که منتشر می شود همجوری افزایش پیدا کند، این گرمایش زمین هم همجوری افزایش پیدا خواهد کرد و ما بحران محیط زیستی پیدا خواهیم کرد، تنوع زیستی از بین خواهد رفت و آب دریا گرم میشه، سطح آب دریا بالا میاد، یخهای قطبی ذوب میشن و زندگی هزاران و میلیون ها گونه جانوری و گیاهی از بین میره و در نهایت این میتونه مثلا منجر به نابودی نوع بشر روی سطح سیاره زمین بشه. و برای اینکه این بحران به وجود نیاد گفتن که حداکثر مقدار کربنی که باید منتشر کنیم در روی سیاره زمین یه مقدار مشخصی، یعنی از سال 2015 به بعد ما یه حد مشخصی میتونیم کربن منتشر کنیم. که این حد رو زده یه مؤسسه از اسم IPCC، بهش میگن هیئت بین الدولی تغییر اقلیم، که تمام کشورهای جهان اونجا عضون و فعالیت در واقع مشارکت فعالانه در اون هیئت بین المللی دارن و تصمیمات مشترک میگیرن و به هر حال به عنوان یه فعالیت مشترک جهانی بین المللی تا الان موفقیت آمیز بوده. نه اینکه به همه اهدافش رسیده، اما بالاخره تصمیم گیری روی این سیاره زمین با مجموع این عوامل کار دشواریه و اونا بالاخره یه حد موفق بوده. خب حالا وقتی قرار استش که کربن زیادی منتشر نکنیم، از یه حدی بیشتر کربن منتشر نکنیم، این وقتی میرسه تو بحث کشورهای مختلف مسئله پیچیده میشه. مثلا فرض کنید که ما الان خودمون در ایران یکی از منتشر کننده های کربن در دنیا هستیم. حالا
تولید ناخالص داخلی قابل تحملی هم نداریم اما کربن زیادی منتشر میکنیم. یعنی شدت کربنمون خیلی بالاست. هم شدت انرژیمون بالاست هم شدت کربنمون بالاست. یعنی به ازای هر یه دلار تولید ناخالص ملی یا تولید ناخالص داخلی یا جی دی پی که تولید میکنیم هم کربن بیشتری منتشر میکنیم هم انرژی بیشتری مصرف میکنیم. حالا یک کشور گرد در نظر بگید تو اون داره صرفه جویی میکنه، راههایی رو پیدا کرده که انرژی کمتری مصرف کنه، داره پروژه کربن صفر رو دنبال میکنه، تا سال مثلا تا 10 سال دیگه مثلا میخواد 70% خودروهاش رو برقی کنه، نمیدونم از این کارا. بالاخره مجموعه از تدابیر رو اندیشیده و در پیش گرفته که به یه شکلی همراهی کنه با این کاهش انتشار کربن. اما فقط که اون کافی نیست که این کار بکنه، چون از این سمت ماجرا ما داریم و کربن منتشر میکنیم و اینجا خط‌کشی مرزها کمکی به حل مسئله نمیکنه. یعنی شما ممکنه که توی سرزمین خودتون آشغال بریزید و این زباله‌ای که توی سرزمین خودتون ریختید بگید که خب این مشکلی برای کشور همسایه من ایجاد نمیکنه. این کشور همسایه ممکنه یک کشور تمیزی باشه و زباله ها رو مدیریت کنه و ممکنه که این زباله ها مثل انتشار کربن آسیبی به کشور همسایه نزنه. حتی میزنه در نهایت منطقه مزایایی که مستقیم و به این صراحت که انتشار کربن داره مشکل ایجاد میکنه اون مشکل ایجاد نکنه. اما انتشار کربن که دیگه اینجوری نیستش که، یعنی انتشار کربن یه بحث پدیده جهانیه. مثلا گازهای گلخانی میمونه که موجب میشد که لایه اوزون مثلا دچار مشکل بشه. بنابراین اینجا موضوع مهمی که وجود داره اینه که همه کشورهای دنیا باید در این موضوع همراهی کنن. من نمیدونم الان دوباره صدای من دچار مشکل شده یا شما صدای منو دارید. خیر، صدای شما رو دارم. این اتفاق بفرمایید. بله. بنابراین بحث که یوال نو حراری مطرح میکنه اینه، من یه چند خطی از روی کتابم میخونم. نوشتن که این چیزی که میخونم فصل دهم ناسیونالیست و محیط زیست در آرای یوال نو حراری که البته به شکل دیگه هم اسمش در واقع تلفظ میشه. از منظر حراری وجود احساسات نیرومند ناسیونالیستی یکی از ویژگی های بارز مردم ساکنان کشورهای سرچو مرفه و لیبرال مانند سوئد، آلمان و سوئیس است. و یعنی که این مثلا مردم یه حس میهن پرستی داشته باشن خیلی هم چیز خوبی و همه توی دنیا هم چنین حسی وجود داره. به زن او، یعنی از نظر آقای اراری، در سوی دیگر کشورهای مانند سومالی، کنگو یا افغانستان در قیاب این وابستگی های نیرومند مالی، نیرومند ملی با مشکلاتی نظیر هرج و مرج قبیله‌ای دست و پنجه نرم می‌کنند و با بحران مواجه هستند. هراری باور دارد که این میهن‌پرستی خوشبین نباید به سمت میهن‌پرستی افراطی سوق پیدا کنند و باور به یگانگی در هر ملتی نباید به سوء تفاهمی تبدیل شود که یک ملت خود را به شکلی بیمارگونه برتر از سایر ملت ها بپنداره یا دشمن ملت های دیگه بدونیم ما. یعنی ما اون چیزی که داره گفته میشه اینه که یه ناسیونالیست یا یه ملیگرایی یا یه میهن‌پرستی خوشبین داریم که علاقه به کشور و وطن و ایناست، اما شکل بدبینش اینه که در واقع این احساس ایجاد بشه که دیگر ملت ها مثلا دشمن ما هستند یا ما نسبت به اونا برتریم یا چیزای شبیه به این. میشه اون میهن‌پرستی افراطی که خطرناکه و میکنه. اراری هستش که میگه در تمام کشورهای دنیا یه پروژه‌ای رو دارن پیش میبرن. یکی از مهمترین موضوعی که ما داریم این هستش که یکی از کارهایی که داره انجام میشه اینه که این انتشار کربن کاملا تحت کنترل باشه و اما بعضی از کشورها ممکنه با این پروژه همراهی نکنه.
این چیزی که دریدر میگه سال کتابش که سال 2018 منتشر شد اگه اشتباه نکنم، اسمش از اون کتابش 21 درس برای قرن 21 که اگه اشتباه نکنم سال 2018 منتشر شده بود کتابش. مثلا روسیه رو مثال میزنه، میگه شما فرض کنید که یک کشوری مثل چاد توی آفریقا روی هر پشت بوم خودش یه پنل خورشیدی بذاره و تمام تلاشش رو بکنه که انتشار کربن رو به حداقل برسونه، اما یک کشوری مثل روسیه هیچ همکاری با این موضوع نکنه. حالا جذابیت این موضوع برای روسیه چیه؟ برای اینه که اگه زمین خیلی گرم بشه اون سیبری میشه مثلا به قول خود پراری میشه سبد نان، یعنی اون سرزمین یخ زده در روسیه تبدیل میشه به یه سرزمینی که قابل جدیدن صدای آیه اتفاق رو از دست دادیم. اجازه بدید ببینم من میتونم سریع مشکل رو برطرف کنم. آیه دوستان در اسکای روم صدای منو میشنوید؟ صدای منو دارید آیه اتفاق؟ بله. بفرم. ما چند لحظه صدای شما رو نداشتیم. امروز مقداری عرض میکنم دوباره. ببینید ما با چند تا گروه چون ممکنه صدای من قطع شده باشه این عرض میکنم. بنابراین ما با چند تا گروه کشتر مواجه هستیم. کشترهایی که تلاش میکنن مشکلات محیط زیستی جهانی رو باش همکاری کنن، حل کنن اون مشکلات رو. کشترهایی که ممکنه تصور کنن از مشکلات محیط زیستی سود میبرن مثلا روسیه که ممکنه به دلیل اون سرزمین سردسیر سیبری تصور کنه که اگه مثلا سیبری خیلی هم گرم بشه بعد هم نیست میشه یک کشتاری و گندم ها میشه به قول هراری سبد نان کره زمین، اونجا میتونه گندم و نان همه کشورهای دیگر تامین کنه. کشورهایی که هم از یک سو از در واقع تخریب محیط زیست متضرر میشن به شدت و از سوی دیگه خودشون مخرب محیط زیستن ناچارن، مثل ایران، روسیه و دوباره عربستان. یعنی عربستان و ایران جزء کشورهایی هستند که از یک سو در واقع متضرر میشن از گرمایش زمین و از سوی دیگه خودشون مخربای بزرگ محیط زیست هستند. ما مثلا الان در دنیا یکی از بزرگترین در واقع منتشر کننده های کربن در دنیا هستیم. و این کوششی که انجام شده این هستش که ما توی این سرفصل باز یه مفهومی رو در ذهن اقتصاد سیاسی به اسم ناسیونالیسم بهش توجه کنیم و بدونیم که وقتی داریم راجع به محیط زیست صحبت میکنیم ناسیونالیسم هم میتونه، یعنی تقسیم بندی های ملی، اون واحد های سیاسی که کشورها رو از هم دیگه جدا میکنن، هم میتونه در این موضوع اثرگذار باشه و باید تو مؤلفه های ما محاسبه بشه بیاد و ما اونا رو محاسبه کنیم و اونا رو در نظر بگیریم. باز دارم تکرار میکنم برای چندون بار که ما توی فضای میان رشته‌ای هستیم دیگه، وقتی روی محیط زیست صحبت میکنیم نمیتونیم مسئله ناسیونالیسم رو کنار بذاریم و بهش توجه نکنیم، بگیم ما فقط یه سری محاسبات داریم روی میزان انتشار کربن و خب اینو به همه کشورها میگیم، همه هم میرن تو IPCC نماینده دارن، اونا همون برگار برمیدارن میان مثلا اجرا میکنن. در عمل این رخ نمیده، برای اینکه اونا عوامل متعدد دیگه در تصمیم گیریشون اثرگذاره و یکی وقتش هم اون ناسیونالیسم بدخیم یا افراطیه که یوان نوحوری در اون کتاب 21 درسی که در قرن اسم کتابش یادم رفت 21 درس برای قرن 21 در وقت اون کتابش میگه، یکی از اون درساش هم همین مسئله ناسیونالیست و محیط زیسته. تشکر میکنم که شنوای عرایز من بودید. عذرخواهی میکنم امروز خیلی اینترنت دچار حادثه شد. عذرخواهی میکنم من یه سفر هوایی داشتم و احتمالاً تو این سفر هوایی که چند روز پیش داشتم سرما خوردم و اینا و یه کمی هم صدا بد بود. بابت همه مشکلات که متحمل شدید به عنوان مخاطب این نشست عذرخواهی میکنم و بازم تشکر میکنم از
آقای محمد دوزای دلی عزیز و آقای محمد یزدانفر عزیز و تشکر میکنم از همه عزیزانی که شنوای عرض من بودن. من سکوت میکنم آقای محمد دوزای دلی و اداره جلسه رو به ایشون میسپارم. متشکرم. متشکرم از اتفاق. ممنون که جلسه رو تشکیل دادیم با این حال که کسالت داشتید. من سپاسگزارم از شما، همچنین از دوستانی که چه در کلاب هاوس و چه در اسکای روم صدای ما رو میشنون، همراه ما هستن، و همچنین دوستان عزیزی که در ادامه جلسات ما رو شرکت خواهند کرد و صدای ما رو بعداً در محیط های مجازی میشنوند. تمامی این جلسات طبق همون صحبتی که اول جلسه داشتیم ضبط میشه و در آدرس آوای محیط‌زیست در فضای مجازی به صورت پادکست قرار داده میشه. لذا دوستانی که چه این جلسه و یا جلسات قبلی رو از دست دادن و یا میخوان مجدداً شنوا باشن، میتونن به این آدرس آوای محیط‌زیست مراجعه کنن. اجازه بدید من دعوت کنم از دوستان، اگر سوالی دارن، نکته‌ای دارن، اظهار نظری دارن، چه دوستانی که در کلاب هاست هستن و چه در اسکای روم، میتونن پیام هاشون رو حالا چه به صورت صوتی و چه به صورت نوشتاری بنویسن که شنونده باشیم و نظرات دیگر دوستان رو هم بدانیم. اجازه بدید یکی از دوستان در اسکای روم دستشون رو بالا بردن. من الان بهتون میکروفون میدم، یه پیامی میاد، اون پیام رو بایستی اکسپت کنید یا بپذیرید و اون موقع میکروفونتون باز خواهد شد. سلام علیکم. صدای شما رو داریم. سلام علیکم. سلام عرض میکنم خدمت همه دوستان، به خصوص جناب آقای اتفاق. خدمت آقای صحبت، من از جلسات قبل سوالی دارم. آقای اتفاق در یکی از جلسات که من نگاه میکردم فرمودن که برای تعارض منافع یا رجحان و برتری منافع 5 مورد رو مطرح کردن، مثل مثلا مردم سالاری، واگذاری به عقل و منطق دولت و یا سنت، و 2 مورد دیگه که مجموعاً 5 مورد بود. در هر 5 مورد فرمودن که حساب مطرح کردن موضوع رو و بلافاصله عیبهاشو گفتن و در حقیقت به نوعی عنوان راه حل که مطرح کردن بعد باز رد شده همون راه حل. میخوام ببینم که برای اگر این 5 تا راه حل به عنوان راه حل مطرح شده و سپس رد شده، پس راه حل چیست برای این تعارض منافع یا رجحان و برتری منافع؟ چه راه حلی وجود داره برای یک دولت مستقر و یا برای تشکیل یک دولت؟ اگر محبت کنن توضیح بدن ممنون میشم. فکر میکنم اون 5 مورد رو من فکر کنم نمیدونم های اتفاق شما خاطر دارید؟ بله، من خیلی خاطرم نیست که چی رو میفرمایند، منتها سعی میکنم به اندازه که متوجه میشم بگم. البته اگه تشکر میکنم از آقای حاجی‌زاده، اگه اشتباه نکنم ایشون پرسش رو مطرح کردن. آقای حیدری بودن. خیلی آقای حیدری مطرح کردن. آقای حیدری میتونن یکم بیشتر توضیح بدن؟ فکر کنم از اتاق خارج شدن، برگشتن. الان من مجدد بذارید بهشون میکروفون بدم. فایداری اگر ممکنه اون 5 موردی که اشاره کردید رو هم کمی به صورت تیتروار اشاره کنید ممنون میشم. امیدوارم که مشکل فنی وجود داره و ایشون از اتاق خارج شدن. سلام دارید؟ بله بله صداتون دارید، بفرمایید. اون 5 مورد رو عرض کردم در رابطه با رجحان و برتری یا تعارض منافع بود که فرمودن. حالا نمیدونم، من خود قطع وصل شد، متوجه نشدم موضوع رو. دوباره توضیح بدم؟ نه نه، اون 5 مورد مشخص رو حضور ذهن دارید شما که دیگه؟ آره،
آره گفتن که برای رجحان و برتری منافع گروهی و دیگران یا دولت و که دولت منافع بیشتر گروهی خودش رو در نظر میگیره، برای تعارض منافع پنج راه حل یعنی مطرح کردن. گفتن یکی مراجعه میکنیم به مردم سالاری که گفتن مردم سالاری خب ایرادهایی هم داره، نمیشه مثلا بگیم که رأی اکثریت هرچی گفت ممکنه اکثریت اشتباه کنن. یا گفتن که مثلا فرض کن به دولت واگذار کنید، دولت خودش عقل کله، ممکنه مشکلات رو حل بکنه که اینم خب غلط است. یا مثلا فرض کن که به سنت ارائه راه حل سنت رو فرمودن که اون راه حل رو هم به نوعی در حقیقت گفتن که اشکالاتی داره، مثلا فرض کنید ازدواج دخترمو و پسرمو که میگن در نمیدونم در آسمان بسته شده و این صحبت ها عقدشون. و دو مورد دیگه هم بود که الان یادم رسید یک لحظه. این حالا اون دو مورد دیگه هم تقریبا مشابه همین هاست. اینا را آقای اتفاق مطرح کردن به عنوان راه حل، ولی در هر راه حلش آمدن به نوعی باز همون راه حل رو رد کردن به دلایل و عیب هایی که داشتن. من میخوام ببینم که اگر اون پنج تا راه حل هست و هر پنج تارم به نوعی رد کردن، پس راه حل چیه؟ مشکل رو چیگونه باید حل کرد؟ متشکرم. شما اتفاق شما رو میشنم بفرم. بله، من اگه اشتباه نکنم مطلبی رو که عرض کردم نستش که ما در دنیای اول، من خواهش میکنم از همه عزیزان و حاضر در این جلسه و جلسات بعدی و اینا که دموکراسی رو مردم سالاری ترجمه نکنن. مردم سالاری ترجمه نادرستی از دموکراسی، و همونطور که عرض کردم دموکراسی رو بعد اسمش رو بذاریم همون دموکراسی. مردم سالاری دموکراسی نیست. مردم سالاری یعنی این که یه اکثریتی هر چیزی به هر چیزی رأی دادن همون میتونه انجام بشه و اکثریت همیشه میتونن خیلی هم اشتباهات بزرگی رو انجام بدن. یا میدید مثلا 90% مردم به یه چیزی رأی میدن و اون چیزی که بهش رأی دادن یه اشتباه بزرگی داره، ولی هیچ دلیلی نداره که اکثریت اشتباه نکنه. برای همین اون چیزی که ما از دموکراسی میفهمیم حاکمیت قانونه. یعنی حاکمیت کدوم قانون؟ من اخیراً یه مقاله نوشتم که هم در فرد اقتصاد هم در خدمتتون عرض شد که صدانت و هم در ایران امروز منتشر شده، اصلا عنوانش هستش که حاکمیت کدام قانون، کدوم قانون باید حاکمیت پیدا کنه. قانونی که حقوق فردی، حقوق طبیعی افراد رو به رسمیت می‌شناسه، همون سه تا حقی که جان لاک گفت، حق حیات، حق مالکیت و حق آزادی. این نباید زیر پا گذاشته بشه. نه اکثریت میتونه اینو زیر پا بذاره، نه نماینده پارلمان میتونه بره زد و بند کنه با رای دهنده ها بگه من یه قانونی تصدیق میکنم یه زیر پا میذارم. برای من فقط برای میگم که ما یه بار برای همیشه دیگه دموکراسی رو مردم سالاری خطاب نکنم. این دموکراسی یعنی حاکمیت قانون، مردم سالاری هم نیست. چیزی که من عرض کردم اینه، احتمالا اگه درست خاطرم باشه نستش که ما برای حل مشکلاتی که در پیش رو داریم معمولا راه حل مختلفی به ما ارائه میشود. یکی از اون هستش که مشکلمون رو با دموکراسی حل کنیم. دموکراسی به همین دلیلی که دارم عرض میکنم دست بر قضا الان خوب جای آقای حیدری عزیز، این محمد آقای جلال حیدری عزیز دست بر قضا جای خوبی این سوال رو مطرح کردن. در همین پابلیک چویس دارن به ما میگن که اون دموکراسی لیبرال دموکراسی که غربی که خب خیلی هم خوب بوده، منشأ در واقع آثار مثبت متعددی بوده، هم مسئول از خطا نیست. همین که داریم در موردش توی پابلیک چویس در انتخاب عمومی میخونیم، یکی از دلایلش همینجاست که ما این دموکراسی هم همچین یه دونه مسئله و مشکل نیست. یکی از کارهایی که میتونیم بکنیم که از سنت استفاده کنیم. خب سنت هم یه جای خوبه یه جای بده. یه جای سنت حرفای اشتباه میزنه، مثل همون مثالی که الان
من عرض کرده بودم آقای خیلی تکرار کردم، مثل اینکه عرض پسرم و دخترم ها در آسمان بسته شده. خب این سلب آزادی افرادیه که میخوان ازدواج کنن. یکی از چیزایی دیگه که داریم دولته. بگیم خب ما یه دولت داریم، همه کارها میسپاریم دست اون دیگه. اونجا هم یه عده افراد خیرخواهی هستن که فقط به خیر عمومی میاندیشن. الان توی پابلیک چویس خوندیم که شنیدیم که از این خبرها نیست، سیاستمدارا و کارگزارای دولتی هم به فکر منافع شخصی خودشون هستن، اونها ممکنه به دنبال پیروزی در انتخابات هستن و اینا. بنابراین این پرسش مهم آقای حیدری، پاسخشو من در پایان فصل در آخرین سطور جلد دوم کتاب دادم که اینکه مشکلات ما چگونه حل می شود اونجا توضیح دادم. این فقط و فقط با آگاهی مردم حل می شه. درکی که هانا آرنت از جامعه داره اینه که ما یک قلمرو دولتی داریم، یک قلمرو خصوصی داریم و یک قلمرو عمومی داریم. با قلمرو خصوصی کاری نداریم. برای اینکه بتونیم جامعه خودمون رو، مشکلات جامعه خودمون رو حلش کنیم، همه افراد جامعه باید در قلمرو عمومی نقش آفرینی کنن، کنش انجام بدن، به عنوان کنشگر قلمرو عمومی وجود داشته باشن، از سیطره قلمرو دولتی جلوگیری کنن و آگاهیشون رو افزایش بدن و بتونن مسائل خودشون رو حل کنن. نمیتونید شما همه چیز رو به دست سنت بسپرید، نمیتونید به بی‌نهابا به دموکراسی بسپرید، چون دموکراسی هم ممکنه منشأ در واقع مشکلاتی باشه. یعنی نمیتونید به دست دولت بسپرید. میگه به دست دولت بسپرید که گوشت سپردید دست گربه و همه این چیزا، همه راه‌های دیگه هم همین جوری هستن. بنابراین اون چیزی که فقط میتونه نقش آفرینی بکنه افزایش آگاهی مردم و کنش سیاسی اونها در قلمرو عمومی، به زبان هانا آرنتیه. من اینو انتهای کتاب توضیح میدم و الان همین کاری که ما هم داریم میکنیم، دور هم جمع شدیم و داریم یه مطالبی رو با همدیگه در کنار همدیگه یاد میگیریم، تبادل نظر میکنیم، اطلاعاتمون رو منتقل میکنیم. این همون نقش آفرینی هانا آرنتی در قلمرو عمومی. هیچ راه دیگه ای به غیر از این وجود نداره که شما فکر کنید که یه راهکار طلایی وجود داره، یه گلدن‌بی وجود داره که شما اگه همه مشکلاتتون رو بسپرید دست یه نفر، اون میاد برای شما این مشکلات رو حل میکنه. خود مردم، همه در واقع شهروندان یه جامعه باید به عنوان کنشگر در قلمرو عمومی حضور داشته باشند، به تبادل نظر بپردازن و مسائلشون رو حل کنن. تصور کنید که مثلا شما عضو یه مجتمع مسکونی هستید و توی مجتمع مسکونی یه مشکلاتی وجود داره و هیئت مدیره اون مجتمع مسکونی قادر به حل مشکلات نیست. روش حل مسئله چیه؟ روش حل مسئله این استش که همه ساکنان اون مجتمع مسکونی با هم دیگه توافق کنن، جلساتی بذارن، تبادل نظر کنن، مشکلات مربوط به مجتمع مسکونی رو مطرح کنن، راه حل‌هایی پیدا کنن، افرادی رو برگزینن و اون افراد مکلف بشن که این مشکلات رو برطرف کنن و در واقع اون جامعه کوچک رو اداره کنن. یعنی در قلمرو عمومی هانا آرنتی افراد باید راهکارهایی رو پیدا کنن برای سامان امور، برای انتظام امور اجتماعی جامعه و هیچ راه دیگه جلدی نیست. اینکه تصور کنیم یه مبدعی وجود داره که اون باید به اون در واقع اتکا کنیم، اون همه مشکلات ما رو حل میکنه، اون وجود نداره. دموکراسی، سنت، دولت و هر چیزی شبیه به این نمیتونه مشکلات ما رو حل بکنه. اما اونا میتونن در این صورت که من عرض میکنم، یعنی در صورت کنشگری مردم در اون قلمرو عمومی، همه اینا میتونن ابزارهای خوبی برای کمک ما باشن، هم سنت، هم دموکراسی، هم دولت و هر چیز دیگه. آقای جعفری عزیز، من نمیدونم چقدر پرسخشون بود.
متشکرم این اتفاق. من دست آقای حیدری میبینم که بالاست، ولی قبل از این اجازه بدید که به کلاب هاوس هم سر بزنیم، برمیگردیم به شما آقای حیدری. اجازه بدید به کلاب هاوس هم سر بزنیم که دوستان آقای روزبه در استیج هستن، اجازه بدید که ایشون هم صحبت و نظرشون رو مطرح کنن، بعد به اسکایرون برمیگردیم و ادامه صحبت آقای حیدری میشنویم. آقای روزبه صدای شما رو میشنویم. خیلی ممنونم آقای دکتر حیدری، خیلی استفاده کردم از اتاقتون. من متاسفم که حالا کلاب شما رو زودتر ندیدم. به هر حال من شما یک پیوند شاید ناگسستنی داریم، که من در دبیرستان البرز موندم، دانشگاه صنعتی شریف رو آقای دکتر محمدعلی مشتدی گیلانی تأسیس کردند و البته خب من دوستان خیلی خوبی هم داشتم در دانشگاه صنعتی شریف. بسیار بسیار واقعا شگفت زده شدم از تصدد شما، از مباحث مهمی که مطرح کردید. شخصا خیلی آموختم، این نکته اول رو گفتم خدمتتون عرض کنم واقعا. و اینکه در واقع اون بحث آگاهی‌دهی عمومی رو که فرمودید، خب ببینید ما در این فضا خیلی وقتا مشاهده کردیم که کسانی ساحت علم رو میخوان از سیاست جدا کنن، کسانی میگن که در واقع مشکل محیط زیست سیاسی نیست و حالا راه حل‌های دیگری رو پیشنهاد دادن. اعتقادی وجود داره، میگن کارشناسان باید در خدمت حکومت‌ها در بیان و در واقع به اونها یاری برسانند، ذهن‌ها رو آگاه کنند و چه و چه. خب این روزها آقای دکتر حیدری، من سوال مشخصم از شما این هست، این روزها خیلی مفهوم انوایرمنتال جاستیس یا عدالت محیط زیست رو میشنویم، یا بحث انوایرمنتال لا که در سازمان ملل هم چند ماه پیش در واقع رأی گذاشته شد، رو بختانه کشور ما هم در کنار چند کشور در واقع غیر دموکراتیک مثل چین، مثل روسیه، در واقع با آن رأی ممتنع داد. اما سوال من این است، چقدر میتواند حقوق محیط زیستی که به نظر من بخش مهمی است از حقوق بشری، گنجانده شود در آنچه سیاستمداران به عنوان نقش راه باید انتخاب بکنند؟ ما در ایران خب پیش از انقلاب داشتیم طرح‌های آمایش سرزمین رو، لند یوز پلنینگ رو، و خب بعد از انقلاب هم حالا به گونه دیگری شاید سوء استفاده شده از این طرح‌ها، همونطور که از طرح‌های توجیهی سوء استفاده های زیادی شده. چقدر فکر میکنید که غیبت در واقع شرکت‌ها یا میشود گفتش که ارگان‌هایی یا NGO‌هایی که اینها مستقلانه میتوانند ارزیابی محیط زیستی رو انجام بدن چقدر احساس میشه؟ چقدر نقش سیاست رو، حکمرانی به معنی گاورننس رو، نه به معنی آن چیزی که ما میبینیم امروز در ایران، مؤثر میدونید در مباحث محیط زیستی؟ و اینکه چقدر میتواند این احقاق حقوق محیط زیستی یا جنبش های محیط زیستی چقدر میتواند از پایین به بالا باشد؟ حالا شما بحث آموزش رو فرمودید، بحث پابلیک اورننس رو اشاره کردید، ولی واقعا فکر میکنید که چگونه میشود حکمرانان یک حکومتی را آگاه کرد نسبت به یک موضوعی به عنوان مثال تغییرات اقلیمی، در واقع به اون موضوعی که کنون زمانه دگر گشت و من دگر گشتم، باید این تغییرات رو در واقع ببینید، باید ارتباط سازندتون رو با دنیای پیرامونتون حفظ بکنید. چقدر غیبت ما در جاهای مثل کنفرانس گلاسکو، در کنفرانس شرم و شیخ، چقدر فکر میکنید اینها تاثیرگذار هست؟ و در نهایت آیا این رو درست میدانید که هر حکومتی فارغ از اینکه مذهبی است یا نه، اگر به تولید به منزله یک در واقع مفهوم ایدئولوژیک نگاه بکند، چقدر بار آن و فشار آن به صورت مضاعف برای محیط زیست خواهد افتاد؟ خیلی ممنونم مجددا از شما، تشکر میکنم. پایین شنونده هستم آقای دکتر حیدری. متشکرم آقای اسکندری، ممنون از حضورتون و سوالات و نکاتی که مهم هستن و مطرح کردید. اجازه بدید که من ببینم که آیه اتفاق اینجا، آیه اتفاق صدای ما رو میشنوید و نکات رو شنیدید شما؟ بله. صدای شما رو دارید بفرمایید. صدا من رو دارید آقای حیدری؟ بله صدای شما رو دارید بفرمایید. خیلی ممنون. من خدمت جناب روزه عرض میکنم که اصلا فکر کنم که اصلا بذارید بریم سراغ فصل اول کتاب. ما تو فصل اول کتاب که احتمالا دوستمون آقای روزه عزیز نبودن در توضیحش،
در اون کتاب، در اون فصل اول کتاب ما این بحث رو مطرح کردیم و یکی از مهمترین موضوعات که در فصل اول جلد اول کتاب اقتصاد سیاسی محیط زیست من تلاش کردم که مطرح کنم همین پاسخی به پرسش مهم آقای روزبه. ببینید یک برایند بسیار طولانی در تاریخ سیاسی اروپا در واقع وجود داشته، یه تحولات عمیق سیاسی در اونجا رخ داده تا جایی که مفهوم موازنه قدرت در واقع اروپا شکل گرفته و شخصیت های متعددی رو اونجا من توضیح دادم. تو جلسه اول هم توش مفصل من توضیح دادم، یادم یاد آقای هیدری هم یه پرسش های رجانه به بقیه دوستان مطرح کرده بودن. اونجا یه شخصیت های بزرگی مطرح بودن که تلاش کردن که مفهومی به اسم دولت رو شکل بدن، مثل ماکیاولی، مثل ژان بودن، مثل توماس هابز، و بعد شخصیت های دیگه هم مطرح بودن که اینا تلاش کردن این دولتی رو که به وجود اومده مثلا جان لاک، مثل مونتسکیو و اینا، این گولی که از توی چراغ در اومده رو بتونن مهارش کنن. و یکی از دستاوردهای بزرگ شخصیت که الان این پنج جلسه ازش اسم بردیم جان لاکه، که خودش در واقع مسئله جامعه مدنی رو مطرح میکنه. جامعه مدنی تمام بخشهایی گفته میشود که خارج از دولت هستن و موازنه قدرت بین این بخشهایی که خارج از دولت هستن و دولت در واقع حیات سیاسی یک کشور رو شکل میده. به این معنا که اگه اون جامعه مدنی بسیار کوچک باشد، بسیار نحیف باشد اون جامعه مدنی، دولت در واقع همیشه دست بالا رو داره، سیطره داره بر همه امور جامعه و همه مشکلاتی رو که آقای روزبه فرمودن به وجود میاد. اگه جامعه مدنی قوی باشه، یعنی بخش‌های بیرون از دولت قدرت کافی داشته باشن، قدرت سیاسی و اقتصادی کافی داشته باشن، در اون صورت ما شاهد این خواهیم بود که بسیار از مشکلات که مثلا در یک کشور مثل ایران وجود داره وجود نخواهد داشت. خب ما اقتصادمون همونطور که باید تو جلسات قبل چه بهش صحبت کردیم یه اقتصاد کاملا دولتیه، بخش خصوصی بخش کوچکی از اقتصاد دوباره تشکیل میدن. این هم مثلا در همون قانون اساسی که در اوایل انقلاب تدوین شده طراحی شده، یه اصل 44 داریم که بخش خصوصی رو تقریبا به رسمیت نمیشناسه، اون رو به عنوان یه بخش جانبی میشناسه. خب الان در کشور هم مثلا 80% اقتصاد ما دولتیه و 10-15% هم یه بخش خصوصی نحیف وابستهی داریم و بنابراین ما یه جامعه مدنی قدرتمندی نداریم. و اون چیزی که اون الگویی که در دنیا براش طراحی شده، اندیشمندان بزرگ فلسفی و سیاسی براش طراحی کردن، در فلسفه سیاسی مطرح شده و طراحی شده، این هستش که تا اون موازنه قوا بین جامعه مدنی و خدمت شما شود که دولت برقرار نباشه، هیچ وقت شما نمیتونید امور کشور رو بسامان کنید و دولت رو تحت کنترل در بیارید. این یه پاسخ کوتاهیه که من اینجا فعلا میتونم خدمت جناب روزبه عرض کنم، منتها بعدا میتونم آدرسی رو بدم از یه فایل دیگه تصویری و صوتی که اونجا این موضوع رو خیلی مفصل‌تر من در یه نشست دیگه ای توضیح دادم. اینو برای آقای دکتر محمد رضا دری عزیز میفرستم که ایشون این لینک رو به اشتراک بذارن. این بحث مفصل‌تر و خارج از کتاب من در اونجا مطرح شده، جزئیات تصویری هم اونجا داره، فکر کنم اون بیشتر میتونه کمک کنه به عنوان پاسخی برای سوال جناب روزبه عزیز باشه. متشکرم اتفاق، ممنون آقای اسکندری از نکاتی که و سوال مهمی که مطرح کردید. با توجه به اینکه شما هم به عدالت محیط‌زیستی به درستی اشاره کردید، من یکی از مقاله‌ها رو که در روزنامه شرق چاپ شده رو علاوه برای دوستانی که در کلاب‌هاوس هستن به صفحه پین کردم، اونجا میتونید مطالعه کنید، هم علاوه برای دوستانی که احتمالاً از مباحث مرتبط با عدالت محیط‌زیستی به اینجور مباحث اشرافی ندارند میتونن با
وارد اون وبسایت بشن و خب مطالعه کنن. امیدوارم که مفید باشه. و ضمن این که آیه اتفاق من اگر اون فایل شما رو هم داشته باشم، حالا بعداً بعد از جلسه برای من بفرستید، در کانال تلگرامی آوای موتیزیس قرار میدم که همه دوستان دسترسی داشته باشن. ضمن این که میتونیم در حالا در پایان جلساتمون، یعنی منظور این کارگاه 10 جلسه‌ای، حالا سر فرصت یک جلسه فوق‌العاده‌ای هم داشته باشیم، تحت اون یک جلسه فوق‌العاده تصویری در حقیقت که داشته باشیم و حالا مباحث که مطرح میکنیم رو هم بس بدیم. آقای حیدری در اسکای روم شما صحبتتون ناتمام ماند فکر میکنم. اگر من الان بلنگو رو دسترسی رو بهتون میدم شما قبول بفرمایید، ما صدای شما رو خواهیم شنید و ادامه صحبتتون رو. آقای حیدری من برایش الان فکر میکنم صدای شما رو داشته باشیم. من تشکر میکنم از آقای دکتر حیدری، جناب یزدانفر، جناب اتفاق، ممنونم. نه من تقریبا به سوالم رسیدم، تشکر میکنم. بس خواهش میکنم، متشکرم. خب پس اجازه بدید من چت روم کلاب هاوس رو یه نگاهی بندازم ببینم که سوالی اومده یا نه. خب حالا من یک سری سوالات رو در طی جلسه نوشتم، حالا بعضیش رو دوستان فرستادن، بعضیش هم سوالات دوستانی که به صورت خصوصی فرستادن. در اون قسمتی که من صحبت کردیم در رابطه با اقتصاد جریان اصلی و اینکه خب اقتصاد نئوکلاسیک هست و در اون خیلی به جزئیاتی مثلا مباحث مربوط به زنان، اقلیت‌های حالا قومی، جنسیتی یا مذهبی خیلی به اون پرداخته نمیشه، ولی خب در اقتصاد جدید که در اقتصاد سیاسی جدید در حقیقت گرد از حدود 40-50 سال گذشته به این ور شکل گرفته، این مباحث اونجا مطرح میشه. مباحث مثل همین مباحث زنان و حالا اقلیت‌های مختلف. این مباحث رو که ما در حوزه اقتصاد نگاه می‌کنیم، در حوزه اجتماعی هم داریم، در حوزه محیط زیستی هم شروع کردیم به این که خب این موارد رو مد نظر می‌گیریم. حالا دوستان اگر با تعریف سستینبیلیتی یا حالا بگیم سستینبل دیولپمنت بگیم و ترجمهش کنیم به توسعه پایدار، مباحث مرتبط با توسعه پایدار آشنایی داشته باشن، میتونیم یک مثلث در نظر بگیریم که یک ضلعش مسائل اجتماعی، یک ضلعش مسائل اقتصادی و یک ضلعش هم مسائل محیط زیستیه. حالا وقتی پروژه ها رو انجام میدن، یه پروژه مشخصی رو حالا فرض کنید پروژه دانشگاهی یا شرکتی انجام میشه، طبیعتاً تیمی که ساخته میشه میتونه افراد مختلف از سه شاخه، از سه ضلع این مثلث وجود داشته باشن و اونها با هم دیگه کار مشترک انجام بدن و نهایتاً اون حالا راهکارهایی که میدن راهکارهایی باشه که همراستایی و همخوانی بیشتری با توسعه پایدار داشته باشه. منتها یک مسئله اینجا به وجود میاد. در خیلی از موارد، به خصوص مواردی که مرتبط میشه با گروه‌هایی که مشورت میدن به تصمیم گیران یا تصمیم سازان در سطح کشور، اونها ممکنه مثلا اینجوری نباشه مثل تیمای کوچیک که افراد مختلف داشته باشن. از هر کدوم از این سه ضلع داده ها، تحلیل ها و اطلاعات به دست اون نفر میرسه و اون نفر فرض کنید که نماینده مجلسه و میخواد تصمیم بگیره. حالا نکته ای که وجود داره اینه که در این محاسبات، این متخصصین هر حوزه وقتی میان محاسبه میکنن، یه سری فاکتورهایی رو و یک سری وزندهی ها رو به هر کدوم از زیر مجموعه پارامترهایی که مثلا میخوان معیار خوب بودن یک طرح، یک ایده یا یک پروژه رو در قبال مثلا اقلیت‌ها بسنجن، یک وزندهی هایی دارن. حالا این نگرانی وجود داره که یک موضوع مشخص در سه ضلع این به قول معروف اضلاع توسعه پایدار داره همزمان بررسی میشه و خوبم هست که بررسی میشه. منتها این نگرانی نیستش که ما با مشکل دابل کاونتینگ یا محاسبه یک پارامتر رو بیش از حد مورد نیازش مورد بررسی قرار میدیم و مثلا بعد از یه مدتی دوباره به یک نقطه‌ای نمیرسیم که بگیم خب ای کاش مثلا این پارامتر رو کمتر مد نظر قرار میدادیم و حالا این مشکلات رو به صورت تجربی به قول معروف متوجه شدیم و حالا بیایم اون رو اصلاح کنیم. نگرانی از این بابت در
زل اقتصادی این توسعه پایدار وجود داره یا نداره؟ آقای هیدری جانم بفرم. یه لحظاتی صدای شما قطع شد و من آخرین بخش پرسش شما رو متوجه نشدم. آره. یه بار دیگه لطفاً تکرار کنید. خلاصش این بود که ما وقتی بحث ساستینبیلیتی رو مطرح می‌کنیم، سه تا موضوع اجتماعی، اقتصادی و محیط‌زیستی رو مد نظر قرار میدیم. حالا این که ما بیایم در هر کدوم از این اضلاع بیایم پارامترهای مرتبط با مباحث مثلا زنان، اقلیت‌های قومی و مباحث اجتماعی رو بیایم دخیل کنیم، خب در نگاه اول خوبه، اما این نگرانی وجود نداره که ما یک پارامتر رو بیش از اندازه داریم روش بحث میکنیم و دیگر پارامترها رو در سایه قرار نمیده؟ بله، این فرمایش شما کاملا درسته و دوستانی که توی حوزه محیط زیست کار تدوین مرتب در واقع طراحی یا مدل سازی کردن میدونن که یکی از پیچیدگی هایی هستش که شما تعداد مؤلفه های زیادی رو دارید که میتونه تو مدل شما تاثیر بذاره و اینکه شما چجوری میخواید اون مدل رو به گونه در واقع بسازید که مؤلفه های مؤثر اونجا در واقع در نظر گرفته شده باشن و اثرشون کنترل شده باشه و خدمتتون عرض شود که سایر مؤلفه‌های غیر ضروری رو حتی المعلوم حذف کنید تا مدلتون ساده بشه، همیشه با این پیچیدگی‌ها مواجه هستید. اما الان ما یه گام قبل از اون دیگه، قبل از اینکه وارد این فضا بشیم که مثلا وقتی می‌خواید راجع به در واقع مثلا چی مفهومی مثل محیط زیست پایدار یه مدلی بخوایم بسازیم که همه وجوه اجتماعی و مهندسیش و اینا رو در نظر بگیریم، پیش داریم به جای این صحبت میکنیم که اون مؤلفه های مؤثر و اثرگذار بر مدل ما چه چیزی خواهند بود. اما اینکه در واقع تک تک اینا رو بخوایم اثرش رو که مدلمون اعمال بکنیم، اینو ممکنه انجام ندیم. مثلا فرض کنید که شما ممکنه در یه مدلی که راجع به توسعه پایدار میخواید صحبت کنید، اونجایی که مسائل اجتماعی رو مطرح میکنید، یه جایی توی جامعه مثلا مسائل نژادی اهمیت مهم باشن و اثرگذار باشن و روی محیط زیست هم اثرگذار باشن، مفاهیم اینجوری ممکنه مهم باشه. بنابراین ما الان یه گام پیش از اون جایی هستیم که شما در موردش دارید این پرسش رو مطرح میکنید. ما داریم تمام مؤلفه های مؤثر بر اون مفهوم محیط زیست رو بررسی میکنیم در ذیل عنوانی به اسم اقتصاد سیاسی محیط زیست و ضمناً داریم اینو بررسی میکنیم که همه اون کسایی که تو این حوزه حرفی برای گفتن دارن، نظریه‌ای برای بررسی مسائل دارن، نظریه های اونا رو هم بررسی میکنیم. چون هر کدوم از این وقتی با یه پدیده واحد برخورد میکنیم، نظریه های مختلف هر کدوم برای اون نگاه کردن به اون پدیده واحد و برای حل و فصل مسائل مربوط به اون پدیده واحد و علای متفاوتی دارن. ما فعلا پیشاپیش داریم بررسی میکنیم که این نظریه های متفاوت چه میگویند، چجوری به موضوع نگاه میکنن، به این موضوع واحد نگاه میکنن و چه مؤلفه هایی براشون اهمیت داره. اما وقتی که خواستیم یه مدل بسازیم یا در مورد موضوع واقعی اظهار نظر کنیم، بی‌تردید این پرسش شما در واقع بسیار اهمیت پیدا میکنه از این حس که خب حالا اینایی که داری میگی اینجا مثلا توی این طراحی مدل چگونه میشود اینو مثلا حل و فصلش کرد، چگونه میتونیم مسئله نژادی رو به عنوان یکی از مؤلفه‌های اجتماعی یا مسئله جنسیتی رو به عنوان یکی از مؤلفه‌های اجتماعی در مسئله توسعه پایدار مثلا ببینیم. این بحث بی‌تردید اونجا در مرحله بعد اهمیت پیدا می‌کنه. آقای هدایی عزیز متشکرم از شما. سوال پرسیدن که محیط زیست رو کالای عمومی در نظر بگیریم یا نه؟ ببینید، خود محیط زیست کالای عمومی، من عزمی نبود که خود محیط زیست و کالای عمومی در نظر بگیریم. اون چیزی که ما در ذیل مفهوم پابلیک چویس خوندیم اینه که کالاهای عمومی تولید می شوند که می تونن
برای محیط زیست مخرب باشن، یعنی مخرب و تخریبگر محیط زیست باشن، یا میتونن به نفع محیط زیست باشن. ما در زیل در زیر مجموعه نظریه انتخابی یا پابلیک چویس با این مفهوم آشنا شدیم. یعنی اگه من یه زمینی دارم مثلا در وسط جنگلای مثلا شمال و میخوام که یه جوری یه جاده ای از کنار این رد بشه و ارزش زمینای من 100 برابر بشود، اگه موفق بشم یه جوری این کالای عمومی رو رد و بند با نمایندگان پارلمان ایجاد بکنم، این جاده ایجاد بشود و ارزش زمینای من 100 برابر بشود، اون وقت این جاده میتونه خودش هم مخرب محیط زیست باشه. و من یه کالای عمومی داریم که مخرب محیط زیست. یه جای دیگه هم ممکنه کالای عمومی داشته باشیم که به نفع محیط زیست باشه. مثلا شما برای احیای مثلا یه دریاچه ای از محل منابع عمومی هزینه کرده باشید و این میتونه کالای عمومی باشه که به نفع محیط زیست باشه. بنابراین ما وقتی داریم راجع به کالای عمومی صحبت میکنیم، راجع به پروژه ها، کالاها یا خدماتی صحبت میکنیم که دولت از محل منابع عمومی اون پروژه ها رو اجرا میکنه یا کالاها رو تولید میکنه یا خدماتی رو ارائه میدهد که میتواند بر روی محیط زیست اثر مثبت یا منفی داشته باشه. آقای دیگه متشکر از توضیحاتتون. یکی از دوستان در کلاب هاست در قسمت چت نوشتن، البته فکر میکنم سوء برداشت شده، حالا احتمالاً این دوستمون از ابتدای جلسه نبودن، ولی خب حالا این رو هم مطرح میکنیم که دیگر دوستان هم مطلع باشن. نوشتن که پابلیک چویس کالای عمومی ترجمه نمیشود، میشود کالای عمومی. و حالا نمیدونم های اتفاق شما برای نه احتمالاً بعد متوجه شدن. گفتیم یک نظریه وجود داره به اسم نظریه انتخاب عمومی یا پابلیک چویس تئوری. پابلیک چویس تئوری یا نظریه انتخاب عمومی، تئوری انتخاب عمومی، یکی از مفاهیمی که باید سر و کار داره کالای عمومی یا پابلیک گوده. ربطی به همدیگه ندارن که، یعنی ما نگفتیم پابلیک چویس کالای عمومی است. من فکر می‌کنم دوستمون بعد متوجه شدن. پابلیک چویس یا نظریه انتخاب عمومی یا تئوری انتخاب عمومی در واقع راجع به یکی از زیر مجموعه اقتصاد سیاسیه و یکی از اون مفاهیمی که باش سر و کار داره اینه که این کالاهای عمومی یا پابلیک گودز مثلا با چه شیوهی انتخاب میشن توسط دولت و گروه های ذی‌نفع میتونن چگونه بر انتخاب اون پابلیک گودز یا کالای عمومی اثر بذارن. فکر کنم اون دوست عزیزمون بخشی از این عرایز بنده رو نشنیدن و دوچار سوء تفاهم شدن. متشکر از شما. خب من فکر میکنم تا الان نزدیک 2 ساعت از جلسه‌مون گذشته و یواش یواش بریم به سمت جمع‌بندی. قبل از این که جمع‌بندی بخوایم کنیم و صحبت رو به انتها برسونیم، آیا از نفر من شما رو میبینم که مایک میزنید، قبل از این که برسیم به انتهای جلسه و جمع‌بندی کنیم، اجازه بدید صحبت های یزدانفر رو هم بشنویم و بعد برگردیم به های اتفاق و جمع‌بندی جلسه امروز و خدا نگهداری با دوستان. های یزدانفر صدای شما رو میشنویم. سلام. امیدوارم که هرچه زودتر بهتر بشید آقای اتفاق، مشکلتون برطرف بشه. یه مسئله سلام و درود بر شما. یه مسئله که امروز اشاره کرده در جلسه که ایران و عربستان یکی از تولید کننده های بزرگ کربن هستن، آلودگی محیط زیستی. این من تا جایی که میدونم این مقدار زیادی از این مربوط به فلرینگ یا تولید نفته و انواع اقسام بیماری هایی که مردم اون مناطق به دست میارن. ولی خب حکومت ها در مقابل نفتی که تولید میکنن یه پولی میگیرن و در این حال با این نفت
یک رفاهی برای کشورهای غربی، کشورهای مصرف کننده به وجود میاد. حال میمونه که مقصر این لطمی که افراد ساکن محلی، افراد محلی ساکن میخورن، این لطمه مقصر دولتهای اونا هست یا کشورهایی که این نفت رو مصرف میکنن برای آسایش. صدای آقای عبدالفرق قد شد که من ندارم صدا شد. الان صدای ما رو دارید آقای؟ فکر میکنم آقای عبدالفرق، فکر میکنم دوستانی که در اسکایپ روم هستن صدای ما رو نمیشنون احتمالاً الان، چون مجددا پیغام خطا داد. ولی خب من صدای شما رو شنیدم و فکر میکنم دوستانی هم که در اسکایپ روم هستن حرف شما رو شنیدند، حالا جز جمله آخر که اتفاقا جمله مهمی هم بود. حالا اجازه بدید که اتصال بس بشه که شما خودتون اون جمله آخر رو مجددا تکرار بفرمایید. کماکان صدای من رو ندارن دوستان در اسکای روم و ما هم صدای ایشون رو نداریم. در این صورت پیام میتونستیم به صورت پیامکی مشکل رو حل کنیم. کمی صبوری بفرمایید، وقت میشیم. حالا من از این فرصت استفاده کنم. ما جلسات قبلیمون، ما در کلاب محیط‌زیست سنت شریف و همچنین گروه آوای محیط‌زیست جلسات مختلف داریم در حوزه‌های مرتبط با محیط‌زیست. حالا این جلساتمون مربوط به اقتصاد سیاسی محیط‌زیسته و خب فکر می‌کنم صدا برگشت. من حالا این توضیحی که داشتم براتون عرض کردم. الان صدا رو دارید؟ بله. خب آقای یزدانفر اونجا اونجا شنیدم که کشورهای نفتی مثل ایران نفت تولید میکنند، بعد کشورهای دیگه ازش استفاده میکنند، اما انتشار کربنش به پای این کشورهای تولید کننده نفت نوشته میشه. من اینجوری فهمیدم از فرمایش آقای یزدانفر. دقیقا به مناطق اطراف به حساب این مشعل های نفتی که حالا مقصر که اون حکومت که پول از این پول جزی از این پول دریافت کنید یا اون کشور غربی که با این نفت رفاه براش به وجود میاد، چرخ کارخوناش میچرخه، نیروگاهاش کار میکنم، کدوم؟ متشکرم. شما متشکرم. آیا اتفاق صدای شما رو میشنوید؟ بفرمایید. بله، من با این نگاه موافق نیستم، در اینکه هرچی که ما داریم تولید میکنیم در واقع همه جهان یه زنجیره هم به هم پیوسته. الان گوشه موبایلی که دست ما ازش استفاده میکنیم گوشیه که در این کشور دیگه تولید شده و ما هم از این موهبت ها استفاده میکنیم. منطقه موضوع بحث ما این نیست که چرا ایران یا عربستان دارن در واقع کربن منتشر میکنن. موضوع اینه که این کربن زیادی داره منتشر میشه. ما راجع به شاخصهایی مثل شدت کربن و شدت انرژی صحبت میکنیم. شدت کربن یعنی این که به ازای هر یه دلار تولید ناخالص داخلی یا جی دی پی داریم کربن بیشتری نسبت به سال گذشته تولید میکنیم. در همه کشورهای جهان شدت کربن رو به کاهشه، یعنی به ازای هر یه دلار تولید ناخالص داخلی هر سال کربن کمتری نسبت به سال گذشته منتشر میکنن. شدت انرژیشون هم رو به کاهشه، یعنی هر سال به ازای هر یه دلار تولید ناخالص داخلی یا جی دی پی انرژی کمتری نسبت به سال گذشته مصرف میکنن و این نشون میده که اونا در یه منحنی شدت کربن و شدت انرژیشون رو به کاهشه و
و یه کشوری مثل ایران این منحنی ها رو به افزایشه. این اصلا بحث این نیست که چون ما نفت تولید میکنیم یکی بیاد بگید که چون شما دارید نفت تولید میکنید دارید مثلا کربن منتشر میکنید. خب هرکی که نفت تولید میکنه کربن هم منتشر میکنه، اما میتونیم کربن خیلی کمتری منتشر کنیم. به عنوان نمونه مقدار کربنی که ما داریم در طی عملیات فلرینگ منتشر میکنیم بسیار بالاست. یعنی ما کربنی رو داریم طی عملیات استخراج نفت در فضای فلرینگ منتشر میکنیم، یعنی در واقع اون مقدار گاز همراه نفت رو که داریم میسوزونیم در ذیل اون داستان فلرینگ داریم کربن بسیار زیادی رو در واقع منتشر میکنیم. میتونستیم این گازهای همراه نفت رو در واقع ازش بهره برداری کنیم، هم منفعت اقتصادی داشت، هم منفعت محیط زیستی داشت، هم تو مناطقی مثلا عسلویه که این گازهای همراه نفت میسوزه هم صدای خیلی ناجوری داره و خیلی صدای شبیه داره. اما این الان نقدی که به کشورهای مثل ایران یا عربستان وجود داره در درجه اول موضوعی که مثلا حالا عربستان در این مورد خیلی بهتر از ایرانه، مشکلی که وجود داره اینه که شدت انرژی و شدت کربن در ایران خیلی بالاست. عربستان باید وضعیت بهتری نسبت به ایران داره، گازهای فلرش هم استفاده میکنه و موضوع اینه. من نمیدونم چقدر مسئله پرسش مهم آقای یزدانفر رو تونستم پاسخ بده. متشکرم از اتفاق و ممنون از یزدانفر همین که در برگزاری اتاق‌ها کمک می‌کنید و از این سوال مهمی که داشتید. اجازه بدید دو تا سوال هم در به صورت پیامکی پرسیدن، هر دو تاش مربوط به مقایس اقتصادی است و شاید در بشه با هم سوال رو مطرح کرد. پرسیدن اقتصاد بازار و سرمایه چیست؟ خب فکر می‌کنم صدای ما رو ندارند. صدای منو دارید الان؟ خب فکر می‌کنم مشکل حل شد. بله الان خب اتفاق در این که دیگه جنبندی کنیم اتاق رو، زنین که دو تا سوال هم در پیام ها من دیدم که نوشتن از اقتصاد بازار و سرمایه تفاوتش و اینکه جی دی پی رو هم توضیح بفرمایید. حتی من دیدم پیامکی اقتصاد بازار و سرمایه چیه سوال متعدد سوال نشده. سوال پرسیدن به جزه تفاوت اقتصاد بازار و سرمایه داری چیست؟ آها این پرسش خیلی مفصل و طولانی جوابش، اما من خیلی سریع عرض میکنم. ببینید یک کشور میتونه سرمایه‌داری باشه اما مبتنی بر اقتصاد بازار نباشه. سرمایه‌داری یعنی انباشت سرمایه که این میتونه توسط دولت هم انجام بشه، یعنی سرمایه‌داری دولتی باشه، چیزی شبیه آن چیزی که در اتحاد جماهیر شوروی قرن بیستمی به عنوان یک کشور سوسیالیستی وجود داشت. من اینو توی کتابم به تفصیل توضیح دادم. اما اقتصاد مبتنی بر بازار جایی هستش که تبادل کالاها و مالکیت شخصی آزاده، یعنی افراد حق مالکیت دارن و حق تبادل آزاد کالاها رو دارن. این فضاست میشه از فضای بازار. شما میتونید یه جایی مالکیت خصوصی رو ممنوع کنید، افراد هم حق مبادله کالا رو نداشته باشن، کارخونه دولتی باشه، انباشت سرمایه رخ بده و سرمایه داری داشته باشید. بنابراین سرمایه داری مساوی با نظام بازار نیست. اونجا توضیح دادم. فرض کنید که مثلا رابینسون کروزوه و جمعه تو اون جزیره که با هم بودن، رابینسون کروزو ماهی میگیره و جمعه هم نارگیل از روی درخت میچینه و اینا هم حق مبادله دارن، میتونن نارگیلشون رو با ماهی با همدیگه مبادله کنن. بس اینجا نظام بازار وجود داره، یعنی افراد میتونن کالایی رو هم حق مالکیت دارن هم حق مبادله کالا دارن. حالا فرض کنید که رابینسون کروزو صرفه جویی میکنه و به جای اینکه روزی ماهی سید بکنه میره یه تور میبافته و با تورش میتونه مقدار زیادتری ماهی سید کنه. اینجا انباشت سرمایه رخ داده. اینجا ما با نظام سرمایه‌داری مواجه هستیم و در همین فضا ممکنه اصلا
اجازه مبادله اون ماهی ها رو با مثلا کس دیگه نداشته باشه. بنابراین سرمایه داری و نظام بازار دو تا مفهوم کاملا متفاوت هم. ما کشوری رو در طول تاریخ داشتیم مثل تا جمهور شوروی با ما نمونه عرض میکنم، کشور دیگه هستن که یه جور سرمایه داری دولتی دارن. بخشی از اقتصاد ایران هم سرمایه داری دولته، یعنی ابزار تولید متعلق به دولته و دولته که سرمایه های حاصل از این سرمایه گذاری رو دوباره تو اون حوزه خودش به تشخیص خودش سرمایه گذاری میکنه، در حال که در نظام بازار ما در واقع عنصر مالکیت خصوصی و مبادله آزاد کالاها رو داریم و اینا با هم دیگه فرق میکنن. باز یه مثالی که میزنن اینه که تو زندان هم افراد میتونن کالایی رو که دارن با هم مبادله کنن. اینجا اصلا نظام سرمایه‌داری وجود نداره، افراد میتونن کالایی رو که متعلق به خودشونه، جیره‌هایی رو که دریافت میکنن یا اون سهمیه رو که دریافت میکنن با هم دیگه مبادله کنن. اونجا حق مالکیت وجود داره، حق مبادله آزاد کالا وجود داره، بنابراین اینجا یه شکلی از نظام بازار وجود داره. این نظام بازار شرطی به نظام سرمایه‌داری نداره. من جی دی پی رو توضیح دادم. جی دی پی تولید ناخالص داخلی یا در واقع ابزاری برای تشخیص مقدار در واقع فعالیت اقتصادی کشور، مجموع کالاها و خدمات که در یک کشور تولید میشه، اینو در واقع بهش میگن تولید ناخالص داخلی. اینا رو با هم جمع میذارن میگن ما امسال مثلا مقدار کالاهایی که در کشور تولید شده، کالا که میگم کالا و خدمات، مقدارش اینقدره و این نسبت به مثلا سال گذشته افزایش و کاهش پیدا کرده. اگر افزایش پیدا کرده باشه با رشد اقتصادی مواجه هستیم، اگر کاهش پیدا کرده باشه با نزول رشد اقتصادی مواجه هستیم. یه سال پایه هم در نظر میگیرن، نرخ تورم و اینا هم در نظر میگیرن تو محاسباتشون و اون تولید ناخالص داخلی یا جی دی پی مبنای بر ارزیابی یا اندازه‌گیری فعالیت اقتصادی یک کشور. آقای هیدری عزیز متشکرم. اتفاقا من تشکر میکنم از همین دوستانی که تا این لحظه مهمان ما بودن و شنونده صحبت‌های ما، همچنین دوستان محترمی که سوالات خودشون رو چه به صورت پیامکی و چه به صورت صوتی با ما مطرح کردن. تشکر ویژه از آقای اتفاق که در این جلسات با ما همراهی می‌کنند و ما از نظرات و آرایشون استفاده می‌کنیم. امروز جلسه ششم بود از سری جلسات کارگاه اقتصاد سیاسی محیط‌زیست که در 10 جلسه و البته با احتساب جلسه مقدماتی برگزار میشه. جلسه هفتم که جلسه بعدی هست نهادگرایان و محیط زیست خواهد بود. در جلسه هشتم از مکتب اتریش و محیط زیست صحبت خواهیم کرد و در جلسه نهم به نقد نظریه ها و دیدگاه هایی که در طی این کارگاه آموزشی بهش اشاره شده خواهیم پرداخت و نهایتا در جلسه پایانی و یا جلسه دهم جمع‌بندی خواهیم داشت از مباحث مرتبط با اقتصاد سیاسی محیط زیست. برای اطلاع از زمان برگزاری جلسات بعدی لطفاً به آدرس آوای محیط زیست در تلگرام مراجعه کنید. اونجا به صورت منظم اطلاع رسانی خواهد شد از تاریخ و ساعت برگزاری جلسات بعدی. خب آقای اتفاق اگر شما خداحافظی دارید بفرمایید که بعد دیگه اتاق رو خاتمه بدیم. متشکرم. من عرضی ندارم. یک کتابی اخیراً منتشر کردم به اسم تغییر اقلیم و اقتصاد بازار و در واقع فکر میکنم که بخشی از آن چیزی که داریم اینجا میگیم در اون کتاب جدید منتشر شده و توصیه میکنم دوستان علاقه من اون کتاب رو تغییر کنن. مفاهیم جدیدی اونجا مطرح شده، برخی از شخصیت‌های جدید که توی حوزه اظهار نظر کردن نگاهشون بررسی شده و یک کتاب جدید با در حوزه اقتصاد سیاسی محیط زیست تغییر اقلیم و اقتصاد بازار انتشارات آماره. ممنون آقای هیدری عزیز، سپاسگزارم. متشکر از شما. مجددا از همه دوستان تشکر می‌کنم. کتاب‌هایی هم که آقای اتفاق اشاره کردن در کانال تلگرامی آوای محیط زیست اونجا هست، اطلاعات دقیق‌تر اونجا هم میتونن ببینن.
خب اجازه بدید که جلسه رو خاتمه بدیم. برای همه دوستان آرزوی سلامتی دارم از طرف خودم، آقای اتفاق و آقای یزدانفر. شما رو به خدای بزرگ میسپارم و با آرزوی موفقیت و سربلندی برای کشور عزیزمان ایران. تا جلسات بعدی، خدا نگهدارتون.